با نویز کنسلیشن شروع کردیم. خیلی ما رو به اون پروداکت میشناسن، ولی الان کریسپ تا بیزنس لاین داره. فاندریز اصلیمون که سریز A بوده سال 2020 بود. 17.5 میلیون ریز کردیم سریز A، یه والویشن 120 میلیون. استیمیت زده این چیزی هولوش 39 میلیون دلار میتونه باشه. 20 برابر رشد توی یوزرهای فعال. من میام یه پلن خیلی جنرس فری میدم، بیزنس‌ها فقط بیان مشتریاشونو بریزن اونجا، ولی تو فری هی سعی میکنم برندینگ خودم رو پوش کنم به اونا. کاری که شما دارین میکنین خیلی جذاب و جالبه برای من. این لهجه رو عوض میکنینه. دو تا مشکل داشتن. کاستمر ساتیسفکشن پایین‌تر بود وقتی که اون مشتری میفهمید که وصل شده به یک کال سنتر توی هند. بحث اکسنت بود. برنده هم آخر اینه که کی کانتکست رو داره. دلیلی که اپل همیشه این بازی‌ها رو خیلی سوسکی هم برنده میشه واسه همینه. مثلا تو اپل نمیدونی داری از نویز کنسلیشن استفاده میکنی. یه ضرب المثل داریم تو فارسی، میگه که نگاه نکن کی میگه، ببین چی میگه. اینو گوگل الان میگه که هم نگاه کن کی میگه هم چی میگه. پروداکت لد، مارکتینگ لد، سیلز لد و غیره. ببین فاوندر لد الان به نظر من بهترین چنل واسه ارلی استیجه. بذار من یه سوال اسپسیفیکلی از تو بپرسم از وی پی آف مارکتینگ یک کمپانی. ما الان کمپانی رو چجوری از 3 ببریم 5 میلیون؟ یه سری چیزا هست که واسه همه کار میکنه. من باشم فوکوس میکنم روی، ببین من یه نگاه کلی انداختم. بگو کات کنم حرفاتو بفرستم هم یلا برای تیم مارکتینگ. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. اینجام ریکوردو بزنم. عالی. من اسم رو درست تلفظ میکنم. واهاگ درسته ولی نه آخرش شد چون سخته میتونی نگی. واهاگ میتونی بگی. واهاگ. آره من زمانی که چیز بودم IIG بودم، من یه تابلو داشتم که انواع تلفظ اسمای من روش نوشته شده بود. اونو میزدم پشت میزم که هر کی بی اومد بخونه و درست تلفظ کنه. 9 تا تلفظ داشتم من تو IIG. IIG کجا؟ ایران؟ آره من اونجا بودم قبلا. چیکار میکردی؟ من هد مارکتینگ پینتاپین بودم که بعد شد سنپ تریپ. اونجا بودم 2 سال هد مارکتینگ سنپ تریپ بودم. یه سال آخرم در کنار هد مارکتینگ سنپ تریپ مارکتینگ استراتژیست بودم تو کل گروه تو IIG. تو بس بچه‌ها رو صبا مرتضوی اینا رو بس باید بشناسی که چیز بودن، دایرکتور بودن آره. اونجا. صبا اون موقع تو در واقع خود IIG بود. من که اومدم بیرون بعد صبا شد اگر اشتباه نکنم CEO اسنپ تریپ، ولی من اون موقع نبودم دیگه، اومده بودم بیرون. ماشاءالله. آخه تو لینکدینت اینا همه تگای ادوایزره عملا، چون استاپیدنتی رفت پایین باید این ارو رو میزدم که میرفتم پایین ببینم چیکار می‌کردی. آره. خب واهاگ یاد چیزی افتادم. این فیلم جنتلمن بود، دیده بودی فاهاک یارو میگفتش. ببین فیلمش رو دیدی؟ همه چی میگن. آره ولی راحت باش. دمت گرم. تو الان در حال حاضر وی پی آف مارکتینگ crisp.ai. یه اپلیکیشنیه که من یادم میاد خودم تو بازه زمانی که کمپانی همه ریموت شدن اینا جزء اولین کسایی بودیم که خودمونم استفاده میکردیم. من یه توضیح خیلی خلاصه بدم و بعد میسپارم که خودت توضیحات تکمیلیشو بدی. کریسپ یه اپلیکیشنی بود که تو بازه زمانی که ما همه ریموت شده بودیم و تو دوره کرونا، حداقل این داستان سمت منه، و همه از خونه داشتن کار میکردن، بچه‌ها وقتی داشتن صحبت میکردن ما همه روی کال و زوم و اسلک هادل و این داستانا، صدای نویز پشت بچه‌ها خیلی زیاد بود. یا حالا خیلی از تو کافی شاپ کار میکردن بعد از دوره کووید و اینا،
و کریسپ یه اپلیکیشن با لایه نرم افزار یه حالت نویز کانسلیشن برای بک‌گراند زمانی که داشتی صحبت می‌کردی، یعنی یوز کیسی که ما داشتیم ازش استفاده می‌کردیم اینه. حالا از زمانی که با تو آشنا شدم به عنوان VP of مارکتینگ crisp.ai من متوجه شدم که یه کمپانی ارمنستانیه و خودت هم ارمنستان زندگی می‌کنی و اصلا اسمت هم ارمنیه. آره ببین من خب ایرانیم، ولی ایرانی ارمنی، یعنی اجدادم از ارمنستان اومدن ایران. و کریسپ هم دو تا کوفاوندر ارمنی داره که اینا در واقع تو آمریکا با هم آشنا میشن و کریسپ رو اونجا شروع میکنن و در واقع همه چیش اونجا رجیستر شده است و فاند ریزینگ همه این کارام در واقع اونجا انجام میشه. ولی کلا شرکت ریموتیه، یعنی ما همه جای دنیا تیم داریم و من خودم از ارمنستان کار میکنم، ولی بچه‌ها از جای مختلفن، از آمریکا، از اروپا، از ارمنستان و غیره. این کلا تیم ریموته. و چند وقته تو کریسپ هستی؟ تقریبا 6 سال. من از در واقع زمان لانچ پروداکت اونجا بودم تا الان و خیلی اتفاقی شد. یعنی من از ایران که اومدم ارمنستان و خیلی اتفاقی با یکی از کوفاندرهای کریسپ آشنا شدم. یکی از بچه‌ها معرفی کرده بود. اون موقع ارمنستان بود، اومده بود اینجا و پیش خانواده و اینا با هم صحبت کردیم و اون موقع اصلا پروداکت نبود، یعنی یه تکنولوژی ساخته بودن که در واقع یک AI بود که میتونست نویز رو تشخیص بده و کنسل کنه و اینا میخواستن اینو پروداکت رو لانچ کنن برای اولین بار و اصلا اولین تسک من همین بود که بیام این پروداکت لانچ کنم و از اونجا دیگه شروع شد تا الان. یعنی که میگم تقریبا می 2019 تا الان. خب پس با توجه به اطلاعاتی که من توی کرانچ بیس میبینم، بذار اسکرینم هم حالا با توجه به اینکه اینجاییم شیر کنیم. من اطلاعاتی که تو کریسپ میبینم، اگر تو نزدیک 5-6 ساله که توی کریسپ هستی، تو پس بعد از فاند ریزینگ رفتی، چون من میبینم که کریسپ در مجموع 17.5 میلیون دلار ریز کرده. توی همش هم با اینکه 4 تا راوند بوده ولی همه رو سریز A حساب کردن. آره نه ببین این اولین بار روی در واقع خود تکنولوژی یک ریزی انجام دادن از برکلی اسکای دک. یعنی زمانی که اصلا پروداکت نبود، در واقع تکنولوژی بود، فاوندرها میرن برکلی اسکای دک، اونجا یه پریسید راوندی ریز میکنن، فکر کنم $500,000 بود. ولی فاند ریز اصلیمون که سریز A بوده سال 2020 بود که من تقریبا 1 سال بود تو کریسپ بودم. ما اون موقع سریز A انجام دادیم، 17.5 میلیون ریز کردیم سریز A روی والویشن 120 میلیون که در واقع 2020 اولین فاند ریز بزرگمون بود. یعنی شما با 17 میلیون دلار والویشن 120 میلیون دلاری گرفتین. بله. آره، یعنی تقریبا یه چیزی هولوش 8-9x، یعنی مثلا 8 برابر والویشنی که ریز کردین. خب میتونم بپرسم، ببین من سوال خیلی ازت زیاد دارم، تو 2 بخش ازت سوال دارم. بخش اول برمیگره به VP of مارکتینگ بودنت، یعنی تو به عنوان یه شخصی که مارکتینگی، و اینو شاید بکنم بخش دوم. بخش اول رو میذارم رو خود پروداکت یکم صحبت بکنیم، نحوه مارکت کردن پروداکت، نحوه فروش پروداکت، وضعیت پروداکت، چون من سوال خیلی تو ذهنم الان وجود داره با توجه به اینکه حالا تجربه شخصی ما با کریسپ داریم. اول از همه میخوای یه مقداری بیا راجع به کریسپ صحبت بکنیم و محصولاتی که ارائه میده، چون میدونم که الان من داشتم وبسایت کریسپ رو نگاه میکردم، آفرینگاشو زیادتر کرده دیگه، فقط اون نویز کانسلیشن نیست. یه مقداری برامون توضیح میدی که الان آفرینگاتون چیه؟ آره حتما. میخوای من اسکرینمو شیر کنم اصلا از رو وبسایت نشون بدم، شاید راحت تر باشه. آره ببین ما خب با نویز کانسلیشن شروع کردیم. اولین پروداکتمون نویز کانسلیشن بود تو 2019 و در واقع خیلی ما رو به اون پروداکت میشناسن، ولی الان کریسپ تا بیزنس لاین داره. بیزنس لاین اولش در واقع همین اپی که من دارم الان استفاده میکنم، بهش میگیم کریسپ AI میتینگ اسیستنت
که یک سری فیچرها توش داره. فیچر اولش همون نویز کنسلیشنیه که ما در واقع ریلیز کردیم، ولی یه سری فیچرهای دیگه هم داره. مثلا کالا رو رکورد میکنه، ترانسکرایب میکنه، از توش اکشن آیتم جنریت میکنه، بعد فالو آپس داره و تازگی ها یک فیچر در واقع اسک ای آی هم درست کردیم که تو میتونی راجع به همه میتینگ هات ازش سوال بپرسی. مثلا آقا اون کدوم میتینگ بود که من یه همچین چیزی گفتم، یا آخرین باری که مثلا ما راجع به این پروداکت صحبت کردیم چی بوده. و در واقع ما این پک رو بهش میگیم کریسپ AI میتینگ اسیستنت. این اولین بیزنس لاین ما هست و تارگتش هم بیشتر همین در واقع پروسیومرها هستن. پروسیومرها و تیم هایی که در واقع خیلی میتینگ های آنلاین دارن و استفاده میکنن. این کلمه رو من اولین بار دارم میشنوم، ولی میتونم حدس بزنم این چی. پروسیومر یعنی پروفشنال کانسیومر؟ آره دقیقاً. تا نشده بودم ولی. آره کلمه جالبیه. همینجوری فعل بداهه یعنی منم از یه جایی شنیدم ولی نمیدونم حالا چرا اون استفاده کردم. ولی یه چیزی هست این واقعا، یعنی این استفاده آره. پرو کانسیومر بذار سرچ کنم. پروسیومر چی میگم بهش؟ آره پروسیومر تو ویکی‌پدیا هست. آره. خب در واقع کانسیومر هایی که افراد پروفشنال هستن و در واقع از این اپ استفاده میکنن. لاین دوم ما برای کال سنتر هست و اینجا یه سری پروداکت هایی میدیم که مخصوص کال سنتر هست و یه سری از کال سنتر های بزرگ دنیا در واقع الان دارن از اینا استفاده میکنن. نویز کانسلیشن باز قدیمی ترین پروداکتمون که ریلیز کردیم، ولی سه تا پروداکت جدید داریم که ممکنه جالب باشه. یکیش در واقع AI اکسنت لوکالایزیشن هست که میاد اکسنت رو عوض میکنه با AI و اینو ما خیلی میفروشیم به کال سنتر هایی که توی هند و فیلیپینن، چون حتما میدونی خودت بیشترین یعنی بزرگترین کال سنتر های دنیا حتی مال شرکت های آمریکایی اینا توی هند و فیلیپین هستن. یعنی حتی شما زنگ میزنی مثلا یه بانک آمریکایی یا زنگ میزنی مثلا امریکن اکسپرس و اینا وصل میشه به یه کال سنتری توی هند. و یه مشکلی که هست اینه که در واقع مشتریای آمریکایی خیلی خوب اکسنت اینا رو متوجه نمیشن. برای همین ما این پروداکت رو درست کردیم که میاد در واقع اکسنت رو به صورت زنده عوض میکنه و اینا فکر میکنن دارن با یه نیتیو در واقع انگلیش اسپیکر صحبت میکنن. برای لاین کال سنترمون دو تا پروداکت دیگه هم داریم. یکیش لایو اینترپرتر که سپیچ تو سپیچ ترنسلیشنه. اینم برای کال سنتر هست که در واقع مشتریای گلوبال دارن از کشورهای مختلف از این استفاده میکنه. و ایجنت کوپایلوت اینم یه اسیستنت برای ایجنت ها که در واقع کمک میکنه که بتونن راحت تر کالا رو هندل کنن. کالای تلفنی رو بهشون هینت میده یا بهشون هیستوری میده و حتی یه سری فالو آپ انجام میده که در واقع به ایجنت ها کمک میکنه. لاین سوممون هم در واقع همین تکنولوژی که داریم و لایسنس میکنیم به شرکت های دیگه. یعنی یه سری شرکت ها هستن که میان تکنولوژی ما رو لایسنس میکنن، استفاده میکنن، که شاید اولین و معروف ترینش که در واقع خیلی کمک کرد به رشد بیزنس ما هم دیسکورد بود که 2020 اومد در واقع نویز کانسلیشن رو لایسنس کرد. ولی از اون موقع کلی شرکت ها هستن که در واقع دارن استفاده میکنن. مثلا چند تاشون رو بخوام بگم، دیسکورد، تویلیو یا مثلا وناژ، اینا شرکت هایی هستن که الان دارن از این در واقع تکنولوژی استفاده میکنن. و در کل بخوام خیلی خلاصه بگم این سه تا بیزنس لاین است که در واقع دارن جدا از هم کار میکنن. خب من یه چیزی رو بگم که حالا اون موقع می‌خواستم حرفتو قطع نکنم. اون پروسیومر که گفتی از دو تا کلمه کانسیومز و پرودوس کردن میاد، یعنی کسی که هم کانسیوم میکنه هم پرودوس میکنه، کسی که هم مصرف میکنه هم میسازه. کلمه‌اش از اینجا میاد. این من یادمه که کریسپ وقتی که وجود داشت اولش ما به عنوان یه استندالون اپلیکیشن ازش استفاده میکردیم و بعدش که رفت رو دیسکورد، اون دیسکورد یه زیرش یه تاگل داشت که میتونی روشن کنی که بگی که آقا مثلا از کریسپ هم استفاده کن که من صدامو و نویزاشو پشتش کنسلشنش درست بشه. و فکر میکنم که بیشترین پولم از اونجا میشه در آورد. یعنی فکر کنم این لایسنس کردن و AI دیولپرها، این برای دیولپرها و دیولپر کیت بیشترین درآمد رو براتون داشته باشه، به خاطر اینکه یه جورایی من احساس میکنم اپل بازیتون رو شاید یکم خراب کرد. یعنی یه مقداری استندالون استفاده کردن این اپلیکیشن ها سخته، چون الان یه جورایی مثلا ایرپاد تو میذاری تو گوشت داره این کارو میکنه، داره بک‌گراند نویز رو کنسل میکنه بدون که تو بخوای از یه ترد پارتی استفاده بکنی. حالا من نمیدونم توی این
حوزه این که بتونی به دیولپرها API بدی و اونا استفاده بکنن از این سرویس، حالا نمیدونم مثلا لایسنس دادنتون یعنی با یه API یا نه، حتما باید بیام باهاتون صحبت کنم، دوست دارم راجعش توضیح بدی. ولی نمیدونم اپل و کمپانی دیگه چی استفاده میکنن. آره ببین اپل که تکنولوژی خودشو داره، هم روی ایرپاد داره و الان روی در واقع میکروفون مکبوک هم داره، این بهش میگه وایس آیزولیشن. و بعد از سال 2021 خیلی از شرکت‌ها خودشون شروع کردن اینو در واقع آفر کردن. مثلا زوم اومد نویز کانسلیشن خودش رو درست کرد و گوگل میت اومد اضافه کرد نویز کانسلیشن رو. و اصلا همون موقع بود که ما تصمیم گرفتیم که پروداکت ها رو بزرگتر کنیم، یعنی بیشتر کنیم، چون با نویز کانسلیشن خالی نمیتونستیم شرکت بزرگی رو احتمالاً داشته باشیم، مخصوصا اینکه همه اپ‌ها داشتن برای خودشون نویز کانسلیشن درست میکردن. و درست حالا یه سری بنچمارک هایی که بود از لحاظ کیفیت شاید مال ما یک مقدار بهتر بود، ولی مال همه گود ایناف بود، یعنی چون رایگان هم بود استفاده میکردن، مثلا توی زوم، توی گوگل میت و غیره. و همون موقع بود که مثلا تصمیم گرفتیم که اپو بزرگتر کنیم و یه پروداکتی بسازیم که هم ریتنشن بهتری داشته باشه و هم یه سری در واقع نتورک افکت هایی توش اضافه کنیم که کمک کنه به رشد پروداکت. چون نویز کانسلیشن به صورت طبیعی یک اپیه که تو به صورت استندالون واسه خودت تنهایی استفاده می‌کنی، به صورت ایندیویدوال. خب و به صورت طبیعیش نتورک افکتی توش نیست که بخوای تو حالا مثلا شیر کنی با دوستات یا مثلا یک ارزشی اونجا ایجاد بشه که بتونن یک سری آدم‌ها ازش استفاده کنن. برای مثال بخوام بگم، مثلا ترانسکریپشن یه چیزیه که باعث میشه تو شیر کنی با بقیه، همکارات رو اد کنی و حالا مثلا الان پلنی که ما داریم اینه که اینو به تیم ها و بیزنس ها بفروشیم. خب این خیلی باعث راحت تر شدن کار مارکتینگ میشه و همچنین ریتنشن پروداکت رو خیلی بیشتر میکنه. ولی نویز کانسلیشن این ویژگی رو نداشت، یعنی هم تکنولوژی یه چیزی بود که همه داشتن ایجاد میکردن و همین که فقط یه اپی بود که ایندیویدوال استفاده میکردن. برای همین ما تصمیم گرفتیم اون فیچرهای دیگر رو اضافه کنیم که بعداً شد ترانسکریپشن، میتینگ نوتس، AI سامریز، میتینگ ریکوردینگ و غیره. این داستان بحث پروداکت استراتژی رو بخوام خیلی سریع بگم اینجوری شد که اصلا ما اومدیم سمت درست کردن این AI میتینگ اسیستنت. حالا من حدس و گمانم اینه که به هر حال کمپانی کریسپ الان یه کمپانی نسبتاً ریسکی میتونه باشه، یه جورایی هم که نمیدونم، حالا یه مقداری بعدم نمیاد از ریوینیو تو صحبت کنین، یعنی با توجه به اینکه 5-6 سال پیش 5 میلیون ریز کردین و دیگه ریز نکردین، این سیگنال رو به من میده که حالا یا درآمد خیلی خوبی دارین نیاز به ریز کردن نداشتین، یا از سمت سرمایه گذارا ریسک دیده میشه توی این بیزینس. و با توجه به آفرینگ های زیادی هم که ساختین نشون میده که دارین یواش یواش سعی میکنین یه مقداری از این فقط نویز کنسلینگ بیاین بیرون، یعنی به هر حال خیلی دور از واقعیت نیست که آدم یه همچین حسی بگیره. و این ترانسکریپشن رو که دارین میدین، حالا نکته که وجود داره اینه که ریسک قضیه چیه؟ ریسک قضیه اینه که الان تو این دنیای AI و تو این دنیایی که این اتفاقا داره میفته، یه جورایی کانتکست خیلی مهمه، یعنی تو کجا هستی و چی کار داری میکنی. یعنی الان اپ فلو که اپ نوت تیکینگ است، اونم حالا داره ترانسکرایب میکنه. تمام این بات هایی که جوین زوم تو گوگل میتد میشن که حالت نوت تیکر دارن، از ترانسکریپشن دارن شروع میکنن، بعد سامرایز دارن میکنن، بعد دارن خلاصه نویسی دارن میکنن. بعد تقریبا من الان 6 تا اپلیکیشن دارم که همه اینو دارن. یعنی الان جمنای گوگل میگه اگه تو گوگل میتی هم من استفاده کن، زوم ای آیش میگه من استفاده کن، فلو میگه من استفاده کن. یعنی من هرچی فدم و من استفاده میکنم برای نوت تیکینگ، اون میگه از من استفاده کن. و یه مقداری الان این جنگلی از این تولای ای آی تقریبا همشون یکم بالا با بالا پایین مثل هم کار میکنن. و به نظر من برنده هم آخر اینه که کی کانتکست رو داره. دلیلی که اپل همیشه این بازی ها رو خیلی سوسکی هم برنده میشه واسه همینه، تو اصلا تو نمیدونی داری، اصلا تو اپل نمیدونی داری از نویز کنسلیشن استفاده میکنی، میدونی اون پشت مشتا خودش اومده اضافه کرده گذاشته داره استفاده میکنه، تو هم اینو فیچر او اس میبینی، اینو فیچر اون نرم افزاری که داری ازش استفاده میکنی میبینی. بنابراین خودت تو الان به عنوان کسی که مارکتینگ داری انجام میدی،
و یه مقداری با دیمند و به اصطلاح درخواست‌ها روبرویی و با مشتری روبرویی، مرامی وضعیت کمپانی رو چجوری می‌بینی؟ آره ببین من اول اون قسمت اول رو توضیح بدم که بحث رونیو اینا شد. خب ببین من عدد دقیق نمیتونم شیر کنم حالا طبیعتاً، مخصوصا این بحث حالا بحث‌های لیگال که مطرح میشه یه مقدار حساسه، ولی چیزی که پابلیکه، ببین ما همون 2020 که ریس کردیم اون موقع روی 5 میلیون ARR بودیم، 5 میلیون دلار. ولی و خب بعد اون کامپانی چند بار بزرگتر شده، یعنی تو این 5 سال ما خیلی رشد کردیم و دلیل اصلی که فاندریز نکردیم این بوده که نیازی نبوده از نظر مالی. چرا؟ چون ما تا اواسط 2023 ما تمرکزمون فقط رو مارکت نویز کانسلیشن بود و ما اون مارکت رو دومیننت کرده بودیم. برای همین همیشه این سوال مطرح بود که آقا شما اگر مثلا الان فاند ریز کنین این پول رو چی میخوای بذاری؟ میخوای کجا ادورتایزمنت کنی؟ چه مارکتینگی میخوای انجام بدی؟ چون شما یه مارکتی رو داری که الان در واقع پلیر اول اون مارکت هستی. برای همین ما فکر کردیم که پروداکت‌های جدید درست کنیم که بتونیم جاستیفای کنیم فاند ریزینگ رو. یعنی وقتی که مطرح میشه که آقا شما این پول رو کجا میخوای بذاری یا چجوری میخوای ازش استفاده کنی، بتونیم یه مارکت بزرگتری رو در واقع نشون بدیم به اینوستور. و تا الانم خب این بحثی که تو گفتی راجع به AI میتینگ اسیستنت های مثل فاتوم و آتر و اینا همش درسته، یعنی خیلی دارن این کارو میکنن، ولی تفاوتی که این دوتا تفاوت داریم ما با اونا، یکی از نظر تکنیکال پروداکتی و یکی از نظر بیزنسی. از نظر پروداکتی اینه که خب کریس برای جوین شدن به میتینگ ها و ترانسکرایب سامری همه این داستان ها نیاز به بات نداره، یعنی بات نباید جوین شه. و ما تون در واقع دوره‌ای که داشتیم ریسرچ میکردیم و با در واقع پراسپکت ها اینا صحبت میکردیم، این مسئله بزرگی بود، چون خیلی رو مخ همه بود که این بات های میومدن جوین میشدن به میتینگ، بعد نوتیفیکیشن میدادن و اینها. و خب ما این بات فری اکسپریانس رو که دادیم چیزی بود که متمایز میکرد کریسپو از فاتوم، از آتر AI و فایرفلایز و در واقع رقیبای دیگه ای که هستن. این باعث شد که ما بتونیم یه مارکت شیر خوبی در واقع به دست بیاریم روی آدمایی که روی این مسئله حساسن. و تفاوت دوم همین در واقع کراس اپ کار کردنشه. به مثلا خیلی از این میتینگ اسیستنت ها روی یه سری اپ‌های به خصوص کار میکنن، مثلا فقط روی زوم کار میکنه یا فقط روی گوگل میت کار میکنه، ولی کریسپ چون بات نداره یعنی نیاز به اینتگریشن نداره، واسه همین تو با هر اپی میتونی ازش استفاده کنی و واسه یه سری یوز کیس ها مثلا ادوایزر ها و آدم هایی که مثلا فاینانشال ادوایزر هستن یا مثلا استارتاپ ادوایزر هستن، اینایی که با اپ های مختلف استفاده میکنن، از این بابت میتونه براشون خوب باشه، یعنی کراس اپ اکسپریانس رو میتونه در واقع داشته باشه براشون. برای همین این باعث شد که ما یه مقدار بتونیم متمایز کنیم خودمون رو به عنوان پروداکت و این مارکت. از نظر بیزنسی هم ببین واقعیتش رو بخوام بگم هنوز هم قسمت بیشتر در واقع درآمد ما از کال سنترها میاد، یعنی تکنولوژیایی که به کال سنترها فروختیم و اون در واقع درآمد اصلی ماست. برای همین حالا مثال هایی که زدی اینا معمولا تمرکزشون روی همین در واقع یوز کیس ایندیویدوال و تیم ها هستن، یعنی روی کال سنترها کار نمیکنن. برای همین این باعث شده این مقدار متمایز بشه. کاملا باهات موافقم. یعنی اول از همه که حالا با توجه به چیزی که من دارم در میارم توی سرچی که دارم میکنم توی این سورسات، استیمیت زده این آن دیسکلوز، یعنی اعلام نکردین رونیوتون ها، ولی یه چیزی هولوش 39 میلیون دلار میتونه باشه و تو سال 2020 هم یه رشد خیلی سریع رو تجربه کردین، نزدیک 20 برابر رشد توی یوزرهای فعال و 23 برابر توی انترپرایز اکانت. حالا نمیدونم چقدر این عدد واقعی داشته باشه، ولی در مجموع نزدیکه. آره در مجموع بیزنس ترایوینگی به نظر میرسه، بیزنس خوبی به نظر میرسه و کاملا باهات موافقم که با کانسیومرها و مصرف کننده ها و اند یوزرها شروع کردین و الان اون مارکت بیشتر خیلی راحت تر میتونه توسط اپل و نمیدونم توسط لول او اس دست بخوره. همینطوری که الان هم میبینید دیگه رو مک حتی
فیلتر رنگ و منگ و اینا رو هم دیگه خود اپل داره هندل میکنه. حالا قبلا تو میرفتی با OBS این کارو میکردی، قبلا میخواستی با ایکم سافتور این کارو بکنی، قبلا با نمیدونم فیلترهای مختلف این کارو میکردی، ولی الان تو لول OS داره کمک میکنه رنگ تو درست بکنه و دور از ذهنم نیست دیگه. یعنی مثلا انویدیا هم داشت میگفتش که ما الان بازی ها رو وقتی توی رزولوشن خیلی بالا رندر میکنیم فقط 60-70% داره پروسس میشه، 30-40% دیگه شد AI داره حدس میزنه و اون رندر میکنه و یه کوالیتی بالایی میدیم. یعنی توان رندرینگ رو آوردیم پایین، قدرت پردازش رو، ولی کیفیت آوتپوتمون همونقدر بالاست به خاطر اینکه AI داره حدس میزنه پیکسلا رو. و من در آینده میبینم که خب مثلا اپل هم اگه داره زوم کال انجام میده یا با فیس تایم داری انجام میدی، حتی اگه سرعت اینترنت هم خیلی بالا نباشه، ولی میتونه با همون کیفیت آن دیوایس تصویرتو بهتر کنه، های کوالیتی کنه. میتونی همین مثالو بزنی برای صدا رو بهتر بکنه، تصویر رو بهتر بکنه و اینا تقریبا منطقیه که بیاد روی لایه اپراتینگ سیستم و سیستم عامل بشینه. و اینی که شما دارین برای کال سنتر میکنین خیلی جذاب و جالبه و بعد فیچرهای خیلی اسپسیفیک میتونه بیفته. حالا چند تا موضوع هم مطرح کردی. یکی این که مثلا داری میگی که اپلیکیشن های دیگه مثل فدم اینا که به عنوان بات و جوین کالت میشن، خب از نظر داستان امنیت و پرایوسی یه ایده هم داری به طرف میدی که آقا این ضبط داره میشه و از یه طرف دیگه هم داره ترانسکرایب میشه، که البته من فکر نمی کنم این در آینده نچندان دور دیگه فکر نمی کنم اونقدی بتونی روش حساسیت به خرج بدید. به هر حال هر کسی رو کامپیوتر خودش آن دیوایس داره کارهایی داره میکنه. بنابراین به نظر من این اتفاق به زودی کانسرنش کمتر میشه و کاری که شما دارین میکنین خیلی جذاب و جالبه برای من. این لهجه رو عوض میکنینه. یکم راجع به این برام توضیح میدین؟ البته حدس میزنم که یعنی حدس که دیدم که شما برای این که اکسنت لوکالیزیشن انجام بدین با یه شرکتی مثل 59 دارین کار میکنین، ولی یه مقداری راجع به این توضیح میدین؟ 59 مشتریمونه. برای اونا یعنی دارین این سرویس رو پروواید میکنین؟ نه ببین 59 الان داره اینو از ما لایسنس میکنه. 59 یه پلتفرم خیلی بزرگیه برای کال سنترها و به تازگی لایسنس کرده این تکنولوژی رو. ولی اگر بخوام تعریف کنم که اصلا چی شد که ما اینو دیولپ کردیم، برمیگرده به 2021 که ما در واقع اون موقع هنوز یه نویز کانسلیشن اپی بودیم برای ایندیویدوال ها یا همین پروفشنال کانسیومر ها، پروسیومر ها. و اون موقع برای اولین بار یکی از کال سنترهای بزرگ دنیا، در واقع بی پی او هستن اینها، بی پی او های بزرگ دنیا به نام سایتل که الان ریبرند شده به فاوندور، در واقع این ریچ اوت کرد به ما و گفت که من نویز کانسلیشن رو میخوام برای کال سنترها. و چرا میگم بیزنس کال سنتر متفاوته؟ چون یه سری ویژگی‌هایی داره. برای مثال کال سنترها خب ایجنت ها لپتاپ های خیلی قوی ندارن، یعنی تو باید تکنولوژی رو انقدر افیشنت درست کنی که بتونه در واقع روی لپتاپ های خیلی ضعیف‌تر هم کار بکنه. این اولین ورود ما به بیزنس بی پی او و کال سنترها بود و در واقع شروع کردیم نویز کانسلیشن رو فروختن به همه بیشتر این کال سنترهایی که در واقع ریموت بودن، مخصوصا توی هند و فیلیپین، و شروع کردیم با اینها در واقع پارتنر شدن. یعنی اینا هر کدوم یه سری مشکلات خاصی رو داشتن. مثلا برای مثال کال سنترهای فیلیپین مشکل خاصشون این بود که اونجا کریسپ یه سری خروس هست توی فیلیپین، در واقع پتشونه، اینو خیلی مرسومه اونجا خروس داشتن و این در واقع صدای این خروسا توی یک رنجی بود که AI ما نمیتونست تشخیص بده که این نویزه، این میومد تو رنج صدای انسان و خب واسه اونها یه الگوریتم درست کردیم که اینو بتونه تشخیص بده و پاک کنه. واسه هندیا چیزای دیگه. و اینا اون موقع اومدن اینو از ما در واقع پرسجو کردن که آقا میشه همچین کاری کرد، چون دو تا مشکل داشتن. یکیش این که خب کاستمر ساتیسفکشن پایین‌تر بود وقتی که اون مشتری میفهمید که وصل شده به یک کال سنتر توی هند، و حتی کلی ریسرچ ها بود که این خیلی وقتا حتی اون کال سنتر ایجنت کارشو قشنگ انجام میده و کار اون مشتری رو راه میندازه، ولی به صورت پیش‌فرض خب این بایاسه هست نسبت به اکسنت هندی و اینا رو همیشه کمتر ریت میکردن.
و مشکل دوم این بود که اینا میخواستن سریع اکسپند کنن این کال سنترها رو و میخواستن نیروی کار زیادی هایر کنن توی هند و فیلیپین و جای دیگه و یکی از اصلی ترین دلایلی که اینا ریجکت میکردن کاندیداها رو بحث اکسنت بود. مثلا یارو میتونست خیلی آدم باهوشی باشه، خیلی خوب کار کنه توی کال سنتر و اینا، ولی به خاطر اکسنت اینا ریجکت میکردن. واسه همین ما شروع کردیم روی این مسئله کار کردن و حدود 2 سال طول کشید تا در واقع این AI درست شد و ما تونستیم اینو به عنوان پروداکت ریلیز کنیم. اول فقط روی اکسنت هندی کار میکرد و یکی از دلایلی که طول کشید این بود که خود هند ما اون موقع نزدیک 14 مدل در واقع اکسنت آیدنتیفای کرده بودیم توی هند و روی همه اینا باید ترین میشد. واسه همین اولین بار روی در واقع اکسنت هندی اینو لانچش کردیم و بعداً اکسنت فیلیپینی اضافه شد به عنوان دومین سگمنتی که ما داشتیم تارگت می‌کردیم. الان داریم روی 3 تا اکسنت دیگه هم کار می‌کنیم که در واقع لاتین آمریکا، عربیک و یه سری اکسنت‌های اروپایی هست. ببین از نظر این کل تکنیکال داستان اینجوری بود. از نظر تکنیکال این پردازش داره روی دیوایس انجام میشه به صورت ریل تایم؟ دقیقاً روی دیوایس انجام میشه و یکی از چالش‌های از لحاظ تکنولوژیش همین بود، چون این باید آن دیوایس پروسس میشد. برای اینکه نمیخواست خیلی از کال سنترها به خاطر همین دلایل امنیتی و بحث‌های پرایوسی که دارن نمیخوان صدا بره تو سرور. مثلا این پروسسینگ باید آن دیوایس انجام میشد. و چالش دوم این که باید روی لپتاپ‌های ضعیف هم کار میکرد بدون لیتنسی. برای همین از نظر پروداکت چالشی بود، ولی خب الان داریم میفروشیم این تکنولوژی رو دیگه. یعنی آخه اگر حتی به سرورم اگه می‌خواستیم بفرستیم باز یه لیتنسی اتفاق می‌افتاد، یعنی هیچ وقت فکر کنم غیر از ریل تایم نتونی آن دیوایس نکنی این کارو. آره ببین ما اینا بنچمارک هایی که به ما میدادن این کال سنترها تیمای آیتیشون، خب اینا شرکت های BPO های بزرگی هستن، خیلی هاشون پابلیکن هستن، الان دارن ترید میشن و اینا 300 میلی سکند لیتنسی رو ماکسیموم در واقع میخواستن، یعنی ماکسیموم چیزی که باید قبول میکردن 300 بود و این بابت بحث های تکنیکال یه مقدار چالنجینگ بود که تو بتونی الگوریتم رو توی در واقع هم روی لپتاپ های ضعیفتر ران کنی، هم آن دیوایس باشه و همین که لیتنسی نداشته باشه. ولی خب تونستیم در واقع اینو درست کنیم و الان 2 تا شرکتن، چند تا هستن ولی 2 تا تاپ هستن که در واقع اینو آفر میکنن. این سولوشن یکیش ما هستیم، دومیش شرکتی به نام ساناس که ما در واقع با 3-4 ماه اختلاف اینو لانچ کردیم با هم دیگه. ببینم کریسپ یه شرکت تکنولوژی به معنای واقعی محسوب میشه که یعنی داره آرندی میکنه و واقعا نشستن دارن این الگوریتمای نویز کانسلیشن صدا رو دارن طراحی میکنن، یا خودتون رو بیشتر جنبه این که یه همچین تکنولوژی دارین پروداکتایز میکنین میبینی؟ نه کاملا شرکت تکنولوژی. ببین ما الان نزدیک 170 نفر هستیم کلا. از این 170 نفر نزدیک 90 نفرشون ریسرچرن، PhD هن و اینا کارشون فقط ریسرچ و تولید این الگوریتما، تولید این پروداکت هاست. بعد حالا پروداکت میاد اینو پروداکتایزش میکنه و میده که ما بفروشیم در واقع توی مارکتینگ اند سیلز. بزرگترین تیم ما تیم ریسرچمونه. این درست کردن لهجه رو تو تصویر من مشابه این کاری که انویدیا کرده، از رو متن میخونی ولی جای چشاتو عوض میکنه میاد رو دوربین، متوجه نمیشی که داری از رو متن میخونی. اینم باز من یوز کیسش رو میبینم، یعنی همین کاری که کردی، یعنی مثلا برای این کال سنترها و با لهجه‌های مختلف. ولی این هم در آینده باز از مارکتتون یکم AI تولا میخورن فکر میکنم. یعنی الان AI تولایی که دیگه اصلا کلا به انسان احتیاجی نیست، چه با نوشتن چه با صدا، میدونی؟ یعنی تو همین الان میتونی تلفنم میزنی یه AI وایس میتونه باهات صحبت بکنه و اصلا نیازی به اون طرف مقابل نداشته باشه و حتی الانم که صدا خیلی خیلی خوب شدن. باز من فکر میکنم یه مقدار از مارکتتون میخوره، ولی باز همچنان فضا برای شما هم هست برای کال سنترایی که با انسان دارن کار میکنن. بله کاملا موافقم. الان استارتاپ هایی هستن که در واقع دارن کاملا وایس AI ایجنت ارائه میدن و ما خب خیلی با همین کال سنترها صحبت میکنیم، با BPO ها.
اینا تخمینشون اینه که تا 10 سال آینده تا 2035 حدود 30% کال سنترها کاملا AI خواهد شد. ولی هنوز هم مارکت خیلی بزرگیه. یعنی اگر نسبت بگیریم که 30% کل مارکت تا موقع ممکنه وایس AI ایجنت باشه، باز همون 70% باقی مانده بزرگه، مارکت بزرگیه. و معمولا در واقع اینها مخصوصا شرکت هایی که توی آمریکا هستن، اینا خیلی هنوز میترسن که AI رو کامل وارد این پروسه کال سنتر رو اینا بکنن، مخصوصا روی مکالمه هایی که مثلا خیلی حساستر و مهمتره، مثل کال سنتر های بانکی یا اینشورنس یا بیمارستان ها و اینها. فکر میکنی که کریسپ خودش رو دیسراپ مجبوره بکنه و یه تولی بسازه که شاید مثلا کلا AI وایس باشه و کلا این آفرینگ هایی که الان داریم رو از بین ببره، مجبوره، یا توسط یه کمپانی دیگه دیسراپ بشه؟ من فکر میکنم ما میریم به اون سمت که یه همچین پروداکتی رو درست کنیم، چون آینده اونه. یعنی هممون میدونیم که اون اتفاق خواهد افتاد. حالا مثلا شاید گارتنر بگه 2035 و یکی دیگه بگه 2040، ولی تا 15 تا 20 سال آینده این اتفاق خواهد افتاد و هر کی بتونه بهتر بره یا بهتر درست کنه اون پروداکت رو و سریعتر بتونه ارائه کنه، طبیعتاً میبره این مارکت. و ما الان تیم ریسرچ داریم که در واقع داره رو همین پروداکت کار میکنه، ولی برامون هنوز پرایوریتی نیست، چون فکر میکنیم هنوز 5 تا 10 سال فاصله داریم با اون اتفاقه. بعد کریسپ رقیب توی همین حوزه داره به نظرت؟ یعنی دقیقا این شما باشه که به کال سنتر هم بفروشه؟ آره ببین، ما الان تو بحث نویز کانسلیشن دو تا کمپانی هستن که میفروشن این رو. یکیش همین ساناسیه که گفتم، یه شرکتی به اسم ساناس. یکیشون یک شرکتی بود که اگر اشتباه نکنم اکوایر شد 2 سال پیش. اونم داشت همچین پروداکتی رو، به نام سولیکول اسم پروداکتشون بود. اینا نویز کانسلیشن آفر میدن و ساناس در واقع اکسنت ترنسلیشن یا اکسنت کانورژن هم آفر میده. ولی ما سعی میکنیم با ایجاد پلتفرم، یعنی پلتفرمی که همه اینها توش باشه، کامپتیتیو ادوانتج داشته باشه. یعنی مزیت رو درست کنیم که برای کال سنتر که آقا شما یک پروداکت میخری و از همه اینا استفاده میکنی، به جای اینکه بری چند تا پروداکت مختلف بخری. ببینم چرا نمیرید سمت مثلا دنیای پادکست؟ من اولین باری که تونستم نویز کانسلیشن رو واقعا باش حال کنم روی فاینال کات پرو بود که میشه همون محصول اپل، عملا به قول خودت همون وایس آیزولیشن. بقیه تولا خیلی خوب این کارو نمیکردن. مثلا ادوبی باز هنوز یه مقداری صدا رو واقعا وقتی یعنی حالت اتوماتیکش استفاده می‌کردی، گوش می‌کردی، اینجوری بود که ای بابا نمیخوام، بعد دوباره می‌رفتی مانوال دستکاری می‌کردی. ولی واقعا اپل یک کلیک می‌کردی و اینجوری که همین خوبه، عالی، دستش نزن دیگه. بعد الان ادوبی پادکست اومده که داره حالا صدا رو اینهانس میکنه، به اصطلاح حالا وایس آیزولیشن درست میکنه براش. احتمالش هست که دارین روش کار میکنین، ولی دوستم نظرت رو راجع به این بدونم که چرا وارد مارکت ها و یوز کیس های دیگه نمیشین. یعنی مثلا ادوبی پادکست هم هنوز من فایل آپلود میکنم باز راضی نیستم. چرا مثلا سمت اون نمیرید؟ اگه وقتی ریل تایمش اینقدر خوبه، مثلا یه اپلیکیشن پادکست درست کنین، با اسم پادکست هم مارکتینگش بکنین. یا مثلا این لهجه درست کردنه، مثلا با اینترویو مثلا میخوای بری بکنی با کسی، یعنی من به عنوان کسی که مثلا مثلا من میخوام برم پادکست انگلیسی درست کنم، بعدم نمیاد مثلا 10% رو لهجه من کار کنه، میدونی؟ به این چیزا هم فکر کردین؟ اینا هم ایده جالبیه. آره، راجع به این پیشنهاد دومت که الان در واقع اکسپند کردن این پروداکت اکسنت، اینو ما الان داریم انجام میدیم. آخر فوریه اوایل مارچ ما این اکسنت رو به صورت بتا میاریم روی همین پروداکت کانسیومر کریسپ، یعنی همین اپی که ما داریم استفاده میکنیم. و خب یهو این روی در واقع دیوایس چند میلیون نفر نشون داده میشه و اینا استفاده خواهند کرد و اینو تست خواهیم کرد، یعنی ببینیم ریاکشن چجوریه. چون یک چالشی که اون اوایل حتی وجود داشت که در واقع می‌خواستیم اینو لانچ کنیم این بود که یک سریا خیلی دیفنسیو شدن نسبت به این تکنولوژی
مخصوصا رقیب ما ساناس که اینو رو زودتر از ما لانچش کرد، حتی موقع گاردین یک مقاله نوشت که آقا یه استارتاپی تو آمریکا اومده و میخواد همه رو وایت واشینگ کنه و همه رو میخواد تبدیل به نیتیو امریکن کنه و این داستان ها. و ما خیلی روی بحث‌های مارکتینگ و کامیونیکیشنش خیلی حساس و خیلی یواش داریم میریم جلو که این رو چجوری پوزیشن کنیم، اینو چجوری پرزنت کنیم که دیفنسیو نشن در واقع اون استفاده کننده ها. ولی به صورت کلی کاملا باهات موافقم. یعنی این میتونه یک ابزاری باشه که کمک میکنه به کریئتورها یا افرادی که به قول خودت هم پروفشنال هستن و هم کرییت میکنن که بتونن ازش به عنوان یک ابزار AI کمکی استفاده کنن. چون اینی که تو بخوای کلا صدات رو کاملا AI بکنی، یعنی تکست رو بنویسی و حالا AI با صدای سهیل این رو بخونه، این یه مقدار من خودم خوشم نمیاد. یعنی یه ذره حس میکنی که آقا تو داری کلا از اون داستان میای بیرون، تو دیگه نیستی، همش AIه. ولی این که اکسنت رو یک مقدار ادجاست کنه، این به نظرم خوبه و منطقیه و ما داریم روی این قضیه کار میکنیم. راجب پادکسترها هم که گفتی، پادکسترها هنوز هم یکی از اصلی ترین در واقع یوزرهای کریسپ هستن و اون اول من یادم اولین بار که پروداکت رو لانچ کردیم، اون موقع توی پروداکت هانت گذاشتیم برای اولین بار، بیشترین افرادی که اینو دانلود کردن و استفاده کردن همین پادکسترها بودن. مخصوصا پادکسترهایی که مثلا استودیوهای خیلی حرفه‌ای نداشتن یا مثلا میکروفون‌های خیلی خوبی نداشتن استفاده می‌کردن از کریسپ. ولی به صورت حالا به خصوص و به صورت تارگتد وارد این بیزنس پادکست ها نشدیم، چون یه مقدار با اون در واقع ویژن بلند مدت ما متفاوت بود. و اگه رو مک هم باشی، خب الان مثلا مک وقتی میکروفون تو میخوای استفاده کنی تو هر سافری اصلا کاری نداره با زوم، با گوگل کروم، با چه نرم افزاریه، تو لول سیستم عامل تو میتونی وایس آیزولیشن روشن کنی و فکر کنم اینجوری یه جوری از کریسپی نیازت میکنه. حالا یه سوالی که پیش میاد اینه که تو اگه وایس آیزولیشن مک رو روشن کنی، تو دیسکورد کریسپ هم روشن کنی، اون طرف هم این 6 تا لایه رو هم بیاد، این دیگه کثافت کاری نمیشه؟ چرا الان رو وایس آیزولیشن ما یه ذره اینو توییت کردیم که کار کنه، یعنی مشکلی پیش نیاد. ولی اون اوایل که مخصوصا روی گوگل میت، وقتی گوگل میت اولین بار نویز کانسلیشن خودش رو در واقع ریلیز کرد، اون موقع یه سری مشکلات پیش اومد. اینا با هم کانفلیکت ایجاد میکردن و اون طرف اصلا اون طرف مقابل هیچی نمیشنید، چون هم کریسپ نویز رو کنسل میکرد هم گوگل کنسل میکرد، در نهایت طرف هیچی نمیشنید. ولی الان یه مقدار توییت کردیم اپو که در صورتی که یک نویز کانسلیشن دیگه وجود داشته باشه خیلی مشکلی پیش نیاد. دیسکریپت هم این کارو بدی انجام نمیده. یعنی الان دیسکریپت یه اپلیکیشنیه که حالا اونم خیلی پیوت زیاد کرده تا پروداکت خودش و مارکتش رو پیدا بکنه، ولی عملا یه اپلیکیشنیه که تو میتونی ویدیو تو آپلود کنی یا همونجا لایو ریکورد کنی، همینطوری که داری حرف میزنی اسکریپت ترانسکرایب حرفات هم تایپ میکنه و تو میتونی ویدیو تو با ادیت کردن متن انجام بدی. یعنی من اگه برم یه تیکه از حرفمو پاک کنم، ویدیو رو هم ادیت کرده، اون یه تیکه حرف رو هم پاک کرده. یا بعضی موقع یه توپق زدی یا یه کلمه رو اشتباه کردی، در حد اینکه بر اون کلمه رو تکستش رو درست کنی، با صدای خودت هم میتونی ترین کنی اون یه دونه کلمه رو درست کنه. حالا اگه یه چیزو توپق زدی، یه جا رو بعد تلفظ کردی، اون رو میتونی درست کنی. اتفاقا این فکر دارم بعضی موقع فکر میکنم که مثلا الان یه ویدیو ضبط بکنی مثلا به انگلیسی و بدی به دیسکریپت یا حالا اپلیکیشن دیگه اکسنت رو درست کنه، خیلی جالبی میشه. مخصوصا میدونی برای کجا؟ مثلا لوم و اینا که الان خیلی رفتن به سمت ویدیو ریکورد کردن. حالا خیلی اول شروع کردن برای ایسینکرونس توی دنیای ریموت برای هم دیگه ویدیو فرستادن، ولی خب الان تمام ویدیوهای توتوریال ها و نالج بیس ها و مارکتینگ ویدیو ها و آنبوردینگ ویدیو الان همه رونه که حتی جنبه پابلیک هم داری، میتونی بذاریش که مشتریات هم بیان نگاه کنن. یعنی مثلا من خودم بدم نمیاد بتونم یه ویدیو ضبط بکنم برای مشتریام، یه لایم اکسنت رو روش رام بکنم، بعد تستشو بگیرم. خیلی الان این که داریم اینو فقط کریسپ داره، یا میتونم الان برم با یه تول دیگه کار کنم که یه ویدیو آپلود کنم بگم آقا لهجه‌شو درست کن بده ببینم چه جوری میشه؟ من تولی نمیدونم که این رو به صورت غیر لایو انجام بده. یعنی ما الان میایم اینو لایو پروسس میکنیم
و به صورت لایو اکسنت عوض میشه، ولی غیر لایوش که بالتره که داداش یوز کیسش بیشتر نیست و راحت تر هم هست چون تو بحث لیتنسی نداری دیگه. ما الان مدلی داریم که این کار رو داره در واقع آفلاین انجام میده، یعنی لازم نیست لایو باشه، ولی به صورت پروداکت اینو ریلیز نکردیم و تا جایی هم که من میدونم نیست اپی که این کارو بکنه. یعنی اصلی ترین رقیب ما هم که در واقع ساناس هست، اونم به صورت لایو داره این کارو میکنه. آره سینتسیا که آواتار برات درست میکنه با صدای خودت و تصویر خودت، اون من فکر میکنم مثلا اون میتونه جذاب باشه براش. میگم باز همه چی به کانتکست ربط داره دیگه، یعنی تو چه محیطی داری این کارو داری میکنی، ولی این به نظر من الان ایده زیاده. حالا این تا اینجای بحث که بیشتر یه مقدار راجع پروداکت و اینا صحبت کردیم، حالا دوست دارم از پوزیشن VP of مارکتینگ صحبت بکنی، علل خصوص که برای شخص خود من توی کمپانی ما جذابه. یعنی منم الان پوزیشن ما هم الان تقریبا توی بتر مود، دوستانی که همیشه قور میزنن میگن داداش من پادکستمو دارم ضبط میکنم که خودم با آدمو صحبت کنم نتیجه بگیرم، واسه همین معلومه من تا صبح راجع بتر مود و ریحون و این چیزا صحبت میکنم. ولی توی حالا من نمیدونم بتر مود اتفاقا برای توی که VP of مارکتینگی هم هستی باید جذاب باشه، به خاطر اینکه روش‌های مارکتینگ در کمپانی‌ها شکل‌های مختلفی داشته. یه سری کمپانی‌ها کلاً فلسفه‌شون سیلز دریون و فروش محور بودن که فقط کمپانی فروش، که مثلا فکر می‌کنم کریسپ یه جورایی اینطوری هست، یعنی فکر می‌کنم خیلی فروش محور باید باشه، یعنی تیم سیلز قدرت و زور بالایی داره. یه سری تیمای پروداکت و محصول محورن، یعنی خود محصول خودشو میفروشه، انقدر محصول خوبه و معمولا هم برای پروداکت‌های مصرف کننده ها و اند یوزرها و کانسومر هاست. و یک کانسپت نسبتاً جدید، یه مفهوم نسبتاً جدیدی هم به این سیلز دریون، پروداکت دریون، کامیونیتی لد، یعنی توسط کامیونیتیت پروداکتات معروف میشه، که عملاً کریپتو خیلی اینطوری بود. یعنی کریپتو مثلا همه اومدن برای بیت کوین، میدونید یه کامیونیتی درست شد. نوشن خیلی کامیونیتی لد معروف شد، میدونی، یعنی مثلا نوشن هم با آدما اومدن تمپلیت درست کردن، یعنی افرادی که ازش استفاده میکردن خیلی بیشتر به فروش و محبوبیت اون مفصل کمک کردن. و پروداکت ما هم یه جورایی ما کامیونیتی پلتفرمیم دیگه، یعنی ما خودمون کمپانی‌ها و بیزنس‌ها رو تشویق می‌کنیم که حتی توی حوزه مارکتینگ بیان کامیونیتی لد بشن. یه مقداری هم راستش رو بخوای در رابطه با اینکه ICP مون یا ایدیال کاستومر پروفایلمون کیه و ما باید به کی بفروشیم بتر مودو، بین علما در کمپانی اختلاف نظر وجود داره. اختلاف نظر که نه، یعنی همش هست. یه سری‌ها میگن آقا باید بریم به تیم‌های مارکتینگ بفروشیم، یه سری‌ها میگن آقا باید بریم به کامیونیتی منیجرها بفروشیم، ولی در آخرش فانکشن تیم مارکتینگه. قبل از اینکه وارد اسکیل ستای تو بشیم و تو کریس چی کار میکنی، اول از همه کامیونیتی پلتفرم دارین کریس؟ یعنی از نرم افزار استفاده میکنین؟ نگو تو دیسکورد اینا. تو اسلکیم واقعیتش. نه آخه پرایسینگ اسلک اصلا نمیخوره به اون کار، تو باید برای اند یوزرات پول بدی آخه. آره دقیقاً، واسه همین داریم فکر میکنیم به عوض کردنش. فکر نمیخواد بکنی داداش گلم، الان بیاد بعد از این جلسه بریم تو جلسه فروش ما. آخه وی پی آف مارکتینگ اصلا باید الان یعنی الان اگه یوزراتون میخوان فیچر ریکوست بدن، باگ ریپورت بکنن، آیدیو حرف بزنن، بحث بکنن، همه چی تو اسلک داره اتفاق میفته. ولی اسلکتون چجوریه؟ خیلی پابلیکه یا نه فقط با یعنی باید انترپرایزها و اینا رو توش دارین و با اونا دارین صحبت میکنین یا نه همه هستن؟ ببین ما 2 تا کامیونیتی داریم الان تو اسلک. یکیش واسه یوزرهایی که اعلام آمادگی کردن که بتا تستر بشن. اینا یوزرهای قدیمی هستن، نزدیک فکر کنم 2000 نفر بیشتر نباشن. اینا خیلی آدمای تک سوی هستن که سالهاست در واقع دارن کریسپ استفاده میکنن و اینا توی کامیونیتی بتا تسترن که هر فیچری که میخوایم ریلیز کنیم و اینا قبل‌تر میبینن، نظر میدن و غیره. یه کامیونیتی دیگه ای داریم که برای یوزرهای پرومونه، یعنی یوزرهایی که پید هستن اونجا هستن و
حالا این یه ذره میره سمت بحث مارکتینگ، ولی یکی از دلایلی که روی اسلک کامیونیتی اینه که همه اسلک دارن. یعنی تارگت ICP ما یا اون تارگت اودینس های ما آدمایی هستن که همشون اسلک دارن و معمولا تو اگر بری جایی که کاستومرات آلردی هستن و دارن فعالیت میکنن و روی دیوایسشون باز همیشه، اونجا خیلی راحته باشون ارتباط گرفتن تا اینکه اینا رو بخوای راضی کنی بیان روی پلتفرم جدید. مخصوصا الان که ببین الان یه چیزی میخوندم چند وقت پیش که انقدر این تول ها زیاد شده دیگه، پروفشنال ها دارن خسته میشن. یعنی تو یه چیزایی تو نوشن میسازی، بعد میای تو زوم، بعد میری تو اسلک، بعد میری تو میروی بوردی میسازی. خب حالا فرض کن تو این شلوغیت تو به مشتری بگی که آقا حالا بیا یه تول جدید هم هست یا یه پلتفرم جدیدی هم هست، تو بیا اونجا برو تو کامیونیتی کریسپ و اینها، خیلی سخت میکنه. شاید دلیل اصلی که خیلی از همین بیزنس های ساس ترجیح میدن که تو اسلک با همین وضعیت داغونی که واسه کامیونیتی ها داره و ما الان ورژن فریش هم هستیم فکر میکنم روی کامیونیتیمون، ترجیح میدن رو همون باشن با همه مشکلاتش تا اینکه بتونن ترغیب کنن یوزر رو که بیاد توی کامیونیتی جدید یا پلتفرم جدید. ترجیح میدن رو بهتر مود باشن. اول از همه بذاری چند تا موردی گفتی، حرف تو قبول دارم کاملا. گرچه یه مقداری برام جالب بود که وقتی بزرگترین مشتریتون دون اوایل دیسکورد بوده چرا روی دیسکورد نیستین، که حالا جواب دادی همه دیسکورد ندارن، احتمالاً همه هم گیمر نیستن، ولی روی اسلک زیادن. ولی اسلک هم خب الان پاپولاریتی مایکروسافت تیمز بعد از اینکه سلز فورس خریدش خب خیلی بیشتره. یعنی من اتفاقا اگر مشتریاتون مثلا تو هندن و اینا، من احساس میکنم بیشتر از، حالا نه که تو هندن، ولی منظورم که اون تیپ، چون معمولا بیشتر این کال سنترها رو اینا رو به خاطر هزینه و قیمت و اینا به سمت غرب دادن دیگه، چون لیبر و هزینه کار و اینا برای همچین کارهای ساعتی توی غرب بیشتره. واسه این مایکروسافت تیمز شاید اصلا مایکروسافت تیم فکر تا حالا ندیدم کسی رو کامیتیش مایکروسافت تیم باشه، اصلا فکر نکنم یه همچین فیچرایی داشته باشه. اسلک پرایسینگش اصلا نمیخوره به این قضیه. ولی کاملا با حرفت موافقم، یعنی بیشتر مشتریاتون خب روی اسلک میتونن باشن. ولی این مشکلی که گفتیم ما هم ولیو پروپوزیشنمون همینه. یعنی ما هم کامیتی پلتفرم ما هم بیشتر برای انترپرایز هاست و بحث ما هم اینه که به جای اینکه بیای از 6 7 تا تول استفاده کنی، همه اینا رو با توف به هم دیگه بچسبونی و پول 5 6 تا ساس جدا رو بدی و یه اکسپریانس خیلی فرکترد رو به همه ارائه بدی و خیلی سیملس نیست، بیا از یه تول استفاده کن. ما اومدیم همه اینا رو خیلی تر و تمیز به هم دیگه وصلش کردیم. حالا میشه یه مقداری راجع به فانکشن تو از وی پی آف مارکتینگ تو کریسپ استفاده کنیم و دوستم دارم یه مقداری تفاوت تجربه تو رو به عنوان کسی که توی ایران کار کردی و الان داری توی کمپانی دیگه کار میکنی که یه مقداری توی اسکیل بزرگتره بدونم چطوریه، و بعد دوست دارم ازت یاد بگیرم که چه ترفندهای مارکتینگی دارین انجام میدین توی کریسپ که ما هم بتونیم اینا رو انجام بدیم. چون ما الان خیلی ما هم الان 3 میلیون ARR بتر مود، یعنی سالی ما 3 میلیون دلار داریم پول در میاریم. کمی عقبیم، یعنی مثلا با توجه به پیش بینی‌های قبلیمون باید رو الان رو 5 میلیون می بودیم، چه بسا 10 میلیون. ولی احساس میکنم یه جایی تو حلقش گیر کرده، وا نشده که این 3 بشه 5 که بعد بشه 10 که بعد بشه 20 بشه 30. و جذابیت صحبت کردن با تو الان برای من اینه که راستشو بخوای یه جورایی میخوام از این فرصت استفاده کنم، اون قسمت رو پیدا کنم که ببینم ما باتلنکمون کجاست، چی رو قفل کردیم که نتونستیم اینو آنلاک کنیم. البته منم به هر حال فرضیه‌های خودم رو دارم ولی الان وقتش نیست من راجع به فرضیه‌های خودم حرف بزنم. آره حتما. من سریع اون کلیات رو میگم که من کارم چیه در واقع توی کریسپ، بعد راجع به چنل ها میگم که چه چنلی واسه ما خوب داره کار میکنه و کلا تجربه من تو این مخصوصا 6 سال گذشته همش توی بحث ساس بوده و ستارتاپ های تا سریز بی و یه سری چنل ها هستن که واسه همشون کار میکنن. الان راجع به اون صحبت میکنم. ببین من در واقع همون اول اشاره کردم، ما 3 تا بیزنس لاین داریم
و این بیزنس لاین ها بابت بحث‌های سیلز و مارکتینگشون خیلی از هم متفاوتن. یعنی تو که الان اشاره کردی که مثلا بعضیا فروش محورن، بعضیا مارکتینگ محورن و اینا، کاملا درسته. یعنی ما الان بیزنس کانسیومرمون یا میتینگ اسیستنتمون این ذاتاً یه بیزنس PLGه. یعنی حالا به خیلی دقیق‌تر بخوام توضیح بدم، یه بیزنس پروداکت لد مارکتینگ اسیستنت هست. یعنی ذاتاً رشدش بر اساس پروداکت هست، به خاطر اون در واقع اکوزیشن لوپ هایی که توی پروداکت هست، به خاطر ریتنشنی که یوزرها دارن توی پروداکت، به خاطر اون فانکشن هایی که باعث میشه یوزرها ترانسکریپت و میتینگ ها رو با هم شیر کنن و غیره. این ویژگی های ذاتی پروداکت هست و کار مارکتینگ در واقع کمک کردن به بیشتر شدن این اتفاقات هست با استفاده از چنل های مارکتینگ. واسه همین بهش میگن پروداکت لد مارکتینگ اسیستنت. توی این در واقع بیزنس لاین کار مارکتینگ آوردن در واقع بیشتر کردن برند اورنس و آوردن ساین اپ هایی هست که اینا بعداً تبدیل به یوزر میشن و میتونن آدم‌های دیگری رو اضافه کنن به پلتفرم، یعنی همکاراشون و آدمایی که باشون کار میکنن و غیره. واسه همین چرا اینو اشاره میکنم؟ چون توی در واقع مارکتینگ آوردن ساین اپ خیلی راحته، یا مثلا آوردن ترافیک و اینا، ولی مهم اینه که تو بتونی ساین اپی رو بیاری که این در واقع ریتین بشه، بیاد استفاده کنه و خودش در واقع آدمای دیگری رو به پلتفرم اضافه کنه اگر ذاتاً این ویژگی‌ها هست در پروداکت. بیزنس لاین دوم که کال سنترها هستن، اونجا کلا همه چی متفاوته. اونجا خیلی سیلز محور، فروش محور همه چی. مارکتینگ اونجا مسئول پایپلاینه، یعنی ما سعی میکنیم یک پایپلاینی رو بیاریم، لیدهایی رو بیاریم که مچ به اون ICP و اون تارگت ما، اینها رو بدیم به سیلز و سیلز بره اینا رو بفروشه. و اون بیزنس لاین سومه که لایسنسینگ است، اونم خیلی شبیه، فقط اون ICP ها و اون تارگت پرسونا ها فرق میکنن. یعنی ما در واقع توی بیزنس B2B مون تارگت پرسونا ها خیلی متفاوتن. توی بحث لایسنسینگ کاملا ما سعی میکنیم رو پرسونا های انجینیرینگ و در واقع برنامه نویسا و دیولپرها کار کنیم. حالا اگر خیلی سریع بخوام بگم که چه چنل هایی خوب کار میکنه، به نظر من تو بحث SaaS مخصوصا early stage بهترین چنل هنوز هم SEO و ما اصلی ترین چنلی که داشتیم توی 6 سال گذشته و بهترین چنلمون، چه از نظر در واقع والیوم و چه از نظر ROI، همیشه SEO بوده برامون. ارگانیک. و هم بله کاملا. و این هم در واقع ترافیک ارگانیک از گوگل و سرچ انجین های دیگه و هنوزم هست. الان دراپ نداشتین؟ نمودار هاب اسپات رو دیدی؟ بذار پیدا آره. کنم، اگه حالا داری توضیح میدی من بیارم. یعنی از موقعی که AI و اینا اومده که همه دارن با پرپلکسیتی و حتی ما خودمونم اینکامینگ خیلی از چت جی پی تی داریم، خیلی جالبه. ولی یه نمودار دیدم واقعا ترسیدم که چقدر چون هاب اسپات خیلی این روی کانتنت و بلاگ نوشتن و اینا قوی بود. بعد یه نمودار دیدم ازش که یهو توی این چند ماه گذشته دراپ سنگین داشته به خاطر اینکه حالا دیگه همه با AI دارن جواباشونو میگیرن. آره اون چیز شده دیگه، گرفتار این الگوریتم‌های جدید گوگل شده، حالا پاراسایت کانتنت و اینها. ولی الان هم هنوز هم یعنی با استفاده از LLM ها و غیره، اگر درست SEO انجام بدی میتونه ترافیکت رشد کنه. من مثال بخوام بزنم، ببین ما تا 2023 که گفتم فقط داشتیم رو نویز کانسلیشن کار میکردیم تا آخر 2023 و این نهایت ترافیکی بود که ما تو مارکت میتونستیم به دست بیاریم، چون خیلی کوچیک بود، یعنی مارکت نسبتا کوچیکی بود. ما از اواخر 23 اوایل 2024 تصمیم گرفتیم رو این فیچرها پروداکت های جدید مارکتینگ انجام بدیم و اینجا در واقع زمانی بود که ما شروع کردیم اینوست کردن رو SEO که بتونیم ارگانیک ترافیکمون رو بیشتر کنیم روی این محصولات و فیچرهای جدید و رشد خوبی داشتیم. یعنی با اینکه خیلی اتفاقات افتاد، نمیدونم AI ریزالت ها اومدن، گوگل توی یه سال 2 تا کور در واقع الگوریتم ریلیز کرد، کور آپدیت ریلیز کرد و غیره، با همه این اتفاقاتی که افتاده به نظرم رشد قابل قبولی داشته و
هنوزم به نظر من اینو کلی میگم، فقط راجع به کریسپ نمیگم، به نظر من هنوزم بهترین چنل برای ساس ارلی استیج SEO و ارگانیک ترافیک است، به خیلی دلایل زیادی. ببین ما هم الان خیلی مانور داریم میدیم. ما حتی یه ایجنسی داریم که برای ما هر ماه بین 10 تا 15 تا آرتیکل کوالیتی بالا می نویسن، کاملا هم SEO شده. من راستشو بخوای همیشه با تیم مارکتینگ هم یه زاویه ریز داشتم، از جهت اینکه به قول تو وقتی سمراش و ایچرف و اینا رو باز میکنی و این نمودارا رو نشون میدی به همه، دارن جواب میگیرن و جالبم هست و واقعا هم هیچ بحثی برش نیست. ولی من شخصا خودم احساس میکنم وقتی تو داری بلاگ مینویسی یا یه مقاله مینویسی، این مقاله جدا از بحث اینکه حالا تکنیکالی SEO شده، باید توسط یه سری دامین اتوریتی هم نوشته بشه. دامین اتوریتی هم معنی تکنیکالش، یعنی اون شخصی که اینو نوشته واقعا حرفی برای گفتن داشته باشه. مثلا من خودم شخصا بلاگ اینترکام برام جذابه، مقاله‌ای که اینترکام می‌نویسه، میدونی، چون قشنگ جدا از بحث این که حالا جنبه SEO مارکتینگ داره، ولی واقعا انگار اومده یه چیزی داره بهت یاد نمیخواد نوشته. در صورتی که مثلا من شاید راستش بخوای آرتیکل بلاگ‌های خودمون رو بخوام بخونم، یه مقداری جنبه مارکتینگش رو احساس میکنی، میدونی، با اینکه حالا مثلا واقعا آگاهی میده ها، یعنی مثلا ما مقایسه داریم، آقا مثلا تفاوت بترمود با این پلتفرم، نمیدونم، یا تاپ 20 کامیونیتی پلتفرمز اف 2025، بهترین کامیونیتی پلتفرم های 2025 یا 2024 25 که تازه توشیم، از این چیزا داریم، ولی همشون میدونی توسط تیم مارکتینگ نوشته شده. یعنی مثلا من ترجیح میدادم که الانم این اینیشیتیو رو میخوام داشته باشم، چون ما تو ریحون هم داشتیم اینی که آقا مثلا دیدی ایر بی ام بی و کمپانی دیگه مثلا بلاگاشون design.airbnb.com دارن یا engineering.airbnb.com دارن، یعنی جدا از این که قشنگ یه دنیای خودشونو دارن، تیم انجینیرینگ میاد آقا تجربیاتشو در دیولپ کردن و اپتیمایز کردن پلتفرمشون در قالب بلاگ مینویسه، که من به نظرم این فانکشن تیم مارکتینگ باید باشه. یعنی تیم مارکتینگ باید پاشه بره به تیم انجینیرینگ بگه بچه‌ها رو تشویق کنه، بگه آقا یه بلاگ بنویس، سجادو بنویس، بده به من اینها رو در قالب یه بلاگ پست انجینیرینگ میارم بالا، یا بیاد به دیزاین بگه، یا بیاد به پروداکت بگه، میشه بیلدینگ پابلیک یه جورایی دیگه، میدونی. و نظر تو راجع به این میخوام بدونم که چقدر این آرتیکلایی که شما الان دارین مینویسین، یعنی مثلا کریسپ چی داره مینویسه و آیا اینو این هاوس انجام میده؟ آره الان همه رو توضیح میدم. چند تا نکته خیلی مهم گفتی که من همه رو در واقع باید راجبش توضیح بدم. اولا راجع به این که گفتی کی می نویسه این مطلب رو، یا مثلا آوتسورس، یا مثلا اون فردی که می نویسه اکسپرت هست یا نه. ما یه ضرب المثل داریم تو فارسی، میگه که نگاه نکن کی میگه، ببین چی میگه. اینو گوگل الان میگه که هم نگاه کن کی میگه هم چی میگه. خب یعنی اون فردی که اون مطلب رو مینویسه اگر اکسپرت اون حوزه باشه، و گوگل الان همه اینا رو پروفایل میکنه، همه این نویسنده ها رو پروفایل میکنه، اگر اون شخصی که نویسنده یک مطلب هست خودش اکسپرت اون حوزه باشه، احتمال این که اون آرتیکل بیاد جزء در واقع تاپ رنکینگ ها خیلی خیلی بیشتره. مخصوصا اگر شما دارین توی یک حوزه خیلی خاصی کار میکنین مثل پزشکی، ولی این تو همه حوزه ها هست. یعنی اگر تو به عنوان یک فاوندری که یک پروفایل پابلیکی داری و گوگل این پروفایل تو رو میشناسه، تو لینکدین تو میشناسه، اسمت رو توی آرتیکل های دیگه میشناسه و غیره، تو بیای به عنوان یک اکسپرت یک مقاله ای رو بنویسی، احتمال رنک شدن این در جایگاه بالاتر خیلی بیشتره. نکته دومی که گوگل این رو هیچ وقت علنا نگفته بود، ولی SEO اکسپرت ها میدونستن تا این اواخر، حتی این رو هم علنا گفت که گوگل ترجیح میده که اون نویسنده‌ای که اون بلاگ پست رو مینویسه با بیزنس یک افیلیشنی داشته باشه، یک ارتباطی داشته باشه. و برای همین مثلا ما الان به رایترامون میگیم که آقا شما حتما توی لینکدینتون بزنید که استخدام کریسپ هستید، یا توی بایوگرافیتون که به عنوان یک نویسنده یک بایویی دارین توی بلاگ ما، اونجا بنویسید که از چه زمانی تو کریسپ هستین، که جوین شدین، تخصصتون چیه، حوزه‌های در واقع حوزه‌ای که توش می‌نویسین چیه و غیره.
یعنی این دوتا خیلی مهمه و یه جوری گوگل داره در مقابل همین چیز مبارزه میکنه. اینکه یه سری نویسنده هایی هستن که راجع به همه چی می نویسن و همچنین یک سری وبسایت هایی هستن که راجع به همه چی می نویسن، اینها رو داره جریمه میکنه. مثلا فوربس هم خیلی ترافیک از دست داد. یک زمانی هر چی سرچ میکردی فوربس میومد به عنوان اولین ریزالت، ولی الان گوگل میگه که آقای فوربس شما کارت مثلا بیزنسه، خب شما راجع به بیزنس اتوریتی داری و من این رو تایید میکنم. اگر شما در اون خصوص مطلب بنویسی میای جایگاه اول، دوم، سوم و غیره، ولی تو نباید راجع به ورزش بنویسی، نباید راجع به پزشکی بنویسی، چون تخصص تو نیست. این دوتا مورد رو کاملا درست میگی و اون نویسنده، اون شخص خیلی مهمه. حالا بحثی که وجود داره راجع به آوتسورس کردن SEO، ببین دو تا مشکل هست اینجا. یکیش این که مخصوصا توی ساس تو اگر میخوای یک مطلب خوبی رو بنویسی باید دانش تکنیکال داشته باشی و بتونی اون پروداکتی که داری راجبش مینویسی خوب بفهمی. مشکلی که آوتسورس کردن داره اینه که اون نویسنده ها خیلی دانش سطحی از پروداکت دارن. یعنی سعی میکنن یه چیزی رو حالا سرفیس لول بنویسن، حالا ممکنه رنک بشه ممکنه نشه و این از نظر گوگل های کوالیتی کانتنت حساب نمیشه. یعنی کانتنتی که ارزش اومدن به صفحه اول رو داشته باشه حساب نمیشه. واسه همین کانتنت ها هر چقدر بتونن ارزش بیشتر ایجاد کنن، هم از نظر اینفورمیشنال و هم از نظر تکنیکال، یعنی بتونن دانش تکنیکال بیشتری رو بدن، احتمال رنگ شدنشون خیلی بیشتره. و معمولا میگم مشکل آوتسورس کردن اینه که اون افراد خیلی دانش عمیقی از بیزنس شما ندارن، از مارکت شما، از بیزنس شما، از اتفاقاتی که میفته، از فیچراتون، چجوری فیچر کار میکنه و غیره. باعث میشه مطالبی که مینویسن خیلی سطحی باشه، یعنی کلی باشه و رنک نشه طبیعتا. خب مثلا الان کریسپ یه آرتیکل نوشته، مثلا تو بلاگش من دارم نگاه میکنم، 4 practical ways to clearly define your meeting goals. مثلا 4 روش پرکتیکال برای اینکه چجوری توی جلساتتون اهداف مشخص داشته باشین. 4 روش عملی. حالا الان کریسپ دامیناتوریتی داره، خب به خاطر اینکه حالا چون AI میتینگ نوت و اسیستنت و اینا هست میتونم بهش پیدا بکنم. چیزی که گفتی بر من جالب بود، یعنی یه لرنینگی که من اول از همه داشتم اینه که آثر اون آرتیکل، نویسنده اون مقاله، نه تنها اینکه توی اون دومین به معنای URL وبسایتی که اتوریتی بالا داره هست، خود اسم، یعنی مثلا سهیل علوی اگر توی بلاگ بتر مود بنویسه ولیوش بالاتر از یه نفر دیگه است که باز تو بلاگ بتر مود بنویسه، با اینکه دومین بتر مود اتوریتی داره، ولی اینجا داره سهیل علوی رو اسوسییت میکنه با کامیونیتی پلتفرم، با بتر مود. جالبه چون من الان تو بلاگ خود ما نگاه میکنم، اسم آتر اسم اون کسیه که برای ما تو ایجنسی کار میکنه است و الان تو داری به من میگی که این غلطه. یه جورایی من میگم ببین تو شرایط مساوی فرض کن 2 تا آدمن که پروفایل پابلیکشون از دید گوگل، یعنی دانششون، هیستوریشون، تجربه‌ای که دارن، شرکتایی که کار کردن و غیره، اینها برابره. اگر در شرایط برابر بخوای حساب کنی، اونی که ارتباط داره با اون بیزنس، اونی که با بترمود ارتباط داره، اگر تو بنویسی احتمال رنگ شدنش بیشتره. ولی اگر اون یه نویسنده معروفیه در حوزه ساس که گوگل این رو میشناسه به عنوان یک اکسپرت در این حوزه، اون داستانش فرق میکنه. من این رو به عنوان یک فاکتوری میگم که مهمه از نظر گوگل و این رو برای اولین بار رسما گفته. حالا نمیدونم لینک و اینا میذارن یا نه، ولی من میتونم پیدا کنم بفرستم براتون که حالا اگه بچه‌ها خواستن ببینن که ذکر کرده اون افیلییشن با بیزنس خیلی مهمه. و سوال یه چیزی هم گفتی که اینم یه مقدار راجبش صحبت کنیم. بیا یه ذره تفکیک کنیم دومین اتوریتیو و تاپیکال اتوریتیو. خب اینا 2 تا چیز متفاوتن. دومین اتوریتی بیشتر یک متریک تکنیکال حساب میشه و
معنیش اینه که وبسایت شما چقدر در واقع اتوریتی داره و خیلی از در واقع چیزهایی که روش ایمپکت میذاره بحث بکلینک ها هستن. اگر شما بکلینک پروفایل قوی داشته باشی از وبسایت های خوب، کانتنت خوب و انگیجینگی داشته باشی و غیره، همه اینا در کنار هم باعث میشه که دومین اتوریتی خوبی داشته باشی به عنوان یک دومین. حالا هر دومینی میتونه توی چند حوزه تاپیکال اتوریتی داشته باشه. خب یعنی گوگل میگه که آقا مثلا من بتر مود از نظر من توی این 3 تا حوزه اکسپرت حساب میشه، تو بحث کامیونیتی منیجمنت، تو بحث مثلا B2B SaaS و تو بحث مثلا کامیونیتی لد گروث. خب بتر مود تو دید گوگل تو این 3 تا تاپیکال اتوریتی داره و اگر شما تو این حوزه بنویسین احتمال رنگ شدنش خیلی بیشتره. حالا ما مشکلی که تو کریسپ داشتیم چی بود؟ ما 5 سال فقط راجع به نویز کنسلیشن و اینا نوشته بودیم و گوگل این رو فقط میدید که کریسپ یک تاپیکال اتوریتی داره و اون بحث نویز کنسلیشن و وایس ایمپروومنت و وایس پروداکتیویتی و این هاست. واسه همین ما اومدیم 2 تا تاپیکال اتوریتی جدید ایجاد کردیم که بحث میتینگ ها بود که بتونیم راجع به میتینگ های آنلاین صحبت کنیم و یکیش هم بحث ترانسکریپشن و ریکوردینگ بود. یعنی بتونیم این فیچرها رو جوری ارائه بدیم که از نظر گوگل ما بشیم اکسپرت اون حوزه و این تاپیکال اتوریتی رو واسه ما قائل بشه و باعث بشه که رنکینگ های ما بهتر بشه. یعنی می‌خواستم این تفاوت تاپیکال اتوریتی و دومین اتوریتی یه ذره کلیرتر بگم. آره متوجهم. و تو شخصا بذار یه سوال قبل از این بپرسم که یک سوال رو بپرسم. اول از همه تو VP of مارکتینگ کریسپی میتونی توی ارگانایزیشنال چارت یا ساختار سازمانی به من توضیح بدی که VP of مارکتینگ یعنی چی اصلا؟ یعنی وایس پرزیدنت of مارکتینگ یعنی کجا میشینی توی یه جدول سازمانی تو؟ آره ببین من الان دارم ریپورت میدم به 2 تا کوفاوندر ما. چرا به هر دوشون ریپورت میدم؟ چون هر کدومشون مسئول یکی از این بیزنس لاین ها هستن. یعنی من حالا تو بحث میتینگ اسیستنت و بیزنس کانسیومر به یکی از کوفاوندرها ریپورت میدم، تو بحث B2B و بیزنس کال سنتر به یک کوفاوندر دیگه ریپورت میدم. ولی در کل ببین همه این تایتل ها توی شرکت های مختلف تعریف مختلفی داره. یعنی یه VP توی کریسپ ممکنه با یه VP توی بتر مود متفاوت باشه. ساختار ما و در واقع سلسله مراتب ما جوریه که تو وقتی وارد اون نردبان لیدرشپ میشی از منیجر شروع میشه. منیجر، سینیور منیجر، دایرکتور، سینیور دایرکتور، VP، SVP. یعنی اون بالاترین جاییه که ما توی لدر لیدرشپمون داریم و این واسه همه ارگا هست. یعنی توی مثلا انجینیرینگ هم ما VP of انجینیرینگ داریم و غیره. یعنی الان توی ساختار ما VP of مارکتینگ بالاترین رده توی مارکتینگ حساب میشه، چون ما الان نه SVP of مارکتینگ داریم نه در واقع CMO داریم. پس بعد از لول فاوندرها که تو مستقیم داری به اونا گزارش میدی میشه VP of مارکتینگ و الان VP of مارکتینگ تو به عنوان VP of مارکتینگ چند نفر به تو دارن ریپورت میدن و زیر اونا چطوریه ساختارش؟ این سوالا رو دارم میپرسم که بعداً میخوام تسکا رو مشخص کنم. یعنی مثلا میخوام ببینم این بلاگ نوشتن و ارگانیک ترافیک چجوری به تو ربط پیدا میکنه و تو دی تو دی و روزانه رو چی خودت داری کار میکنی. یعنی اگه بخوام سوالمو یه طوری بهت بگم که منظورم از پرسیدن این سوالا چیه که بعد بتونی جواب کامل بهمون بدی، اینه که نقش تو روزانه چطوریه و تو چجوری اینا رو منیج میکنی و آیا خودت شخصا رو اینا کار میکنی یا نه تیمت رو اینا کار میکنه به تو گزارش میده و بعد دیگه چه لاین‌ها و چه چنل‌های دیگه دارین کار میکنی؟ من این ساختار رو خیلی کلی بخوام توضیح بدم، ما 3 تا فانکشن داریم در توی مارکتینگ: گروت مارکتینگ، پروداکت مارکتینگ و کورپوریت مارکتینگ، که این 3 تا همشون تیم‌های جدایی هستن و هر کدوم اکسپرت ها و در واقع تیم لیدای خودشون دارن. گروت مارکتینگ روی همین بحث‌های SEO، ادورتایزمنت، وبسایت، برند اورننس و خیلی کلی بخوام بگم خیلی تاپ آف د فانل کار میکنه. مثلا اینفلوئنسر مارکتینگ، گوگل ادز، لینکدین ادز، همه اینا زیر نظر گروت مارکتینگه. پروداکت مارکتینگ بیشتر روی قضیه مسیجینگ، پوزیشنینگ، تکستایی که در واقع استفاده میشه توی ریلیز ها، توی کامیونیکیشن ها. پروداکت ریلیز نوتس ها مثلا توی شرکت ما توسط مارکتینگ نوشته میشه، توسط تیم پروداکت مارکتینگ.
و روی این قضايا کار میکنه. کورپوریت مارکتینگ توی شرکت ما مسئول بیشتر ارتباطاتی هست که توی سوشال میدیا اتفاق میفته و مسئول ایونت ها. یعنی ایونت هایی که مثلا ما میریم شرکت میکنیم بیشتر برای بی تو بی بیزنس لاینمون اینا توسط کورپوریت مارکتینگ صورت میگیره. حالا من کارم چیه؟ ببین من ذاتاً خیلی هندزانم، یعنی چون خودم هم در واقع بک‌گراند منم بیشتر همون تکنیکال بوده، یعنی من وقتی شروع کردم مثلا برنامه‌نویس بودم، بعد هم تو مارکتینگ، و این باعث شده که من همیشه خیلی هندزان باشم و به نظر من این اتفاقیه که نه فقط تو کریس بلکه داره تو خیلی از شرکت‌ها اتفاق میفته. یعنی یه سری پوزیشن‌های لیدرشیپی که قبلا وجود داشتن، مثلا تیم لید که تیم لید ریپورت بده به منیجر، بعد منیجر هم ریپورت بده به سینیور منیجر و اینا داره از بین میره و اورگا خیلی دارن فلت میشن و خیلی به نظر من افیشنت‌تر دارن میشن و این اتفاقاتی که در حوزه AI هم داره میفته داره سریعتر میکنه اینو. چون تو به عنوان یک اکسپرت اگر در کنارت AI داشته باشه الان خیلی بیشتر میتونی کار کنی، پروداکتیویتی بیشتری خواهی داشت و حتی یه جایی خودت میتونی خودت رو سوپروایز کنی. یه شاید لازم نیست دیگه اونقدر لایه ها توی سازمان ها بیشتر باشن. واسه همین ما تقریبا 1.5 سال هست که ارگمون رو خیلی فلت کردیم. یعنی من تقریبا ما الان 13 نفر فول تایم داریم توی تیممون به اضافه ایجنسی ها و حالا یک سری کانترکتوری که تو مارکتینگ هستن. من تقریبا با همه بچه ها به صورت هندزان و مستقیم کار میکنم و خیلی هم معتقدم به این در واقع هندزان لیدرشپ. یعنی یه اصطلاح خوبی که هست همون بحث کوچ پلیر هست که به نظر من الان تو این عرصه‌ای که ما داریم زندگی میکنیم تو واقعیت فعلی بهترین نوع لیدرشپ همون کوچ پلیره. چون نه تو میتونی فقط لیدر باشی بگی نه من فقط کارم نظارت و استراتژی و نمیدونم وان آن وان برگزار کردن و ایناست، نه میتونی کاملا 100% تکنیکال باشی. واسه همین در اینا رو در کنار هم باید داشته باشی و من به نظر من افکتیو ترین نوع لیدرشپ همون بحث کوچ پلیر هست که الان خیلی مطرحه. آره کاملا باید موافقم و راجع به اینم جدیدن خیلی صحبت شد. یه دونه توی پادکستی بود با اندرسن، مارک اندرسن که یه فاوندر خیلی قدیمی موزاییک و اینا رو داشتن، اصلا گندن دیگه الان A16Z رو دارن دیگه، مارک اندرسن هوروویتز دیگه. آره. توی پادکستی ازش پرسیدن که چون با اینوستور بزرگ اسپیس ایکس و اینا هم هستن دیگه و با ایلان ماسک خیلی کار کردن، ازش پرسیدن که تفاوت افرادی که انقدر پروداکتیو و کمپانی که انقدر پروداکتیون مثل ایلان ماسک و اینا چیه. یه مثال زد، گفت یه سری افراد کلا اصلا نوع مدیریتشون، همین حرفی که خود داشتی میزدی، مثل هنری فورد، مثل سی او اینتل، مثل خود ایلان ماسک، مثل برانچسکی ایر بی ام بی، اینا هنزانن، یعنی خودشون آسینا رو میزنن بالا، یه جایی مشکلی وجود داره میرن فیکس میکنن و واسه همینه که کمپانیشون لیمبو نمیشه و گیر نمیکنه. و میگفت تعداد افراد و مدیر عاملا و سی او هایی که انقدر از ریز و چون و ریز میگن، ریز و چی میگن، از همه درشت. ریز و درشته، حالا چین و چون. آره همون you got the idea. از ریز و درشت کمپانی خبر داشته باشن کمه. معمولا مدیر عاملا انقدر در لول‌های بالا به قول تو فقط تو لایه استراتژی و اینا دارن شرکت میکنن که کم پیدا میشه که یه مدیر عاملی از هر جاش بپرسی، یا مثلا بیل گیتس هم اینطوری بوده، خیلی روی جزئیات و اینا سررشته داشتن و در جریان بودن و این خیلی دلیلی که اصلا اسم این کمپانی گنده ها رو ما بیشتر میشنویم مثل مایکروسافت و آی بی ام و اینا به خاطر اینکه سی او هاشون و اینا کلی کمپانی دیگه هم تو دنیا وجود داره دیگه اسمشون نمیشه به خاطر اینکه سی او هاشون این تیپی نیستن. یکی این بود. حتی با اندرو کارپاتی که قبلا هم ای آی تسلا رو لید میکرد که یکی از ای آی ساینتیست های خیلی خفنه،
اونم ازش پرسیدن که بهترین حالت مدیریت یک کمپانی اینه که کسی که مدیر کمپانی است آچار چکش هم دست خودشه، به جای که به یکی اینو بگی بره دور خودش میزنه درست میکنه میره جلو. و این توی خیلی مواقع درست کار میکنه. یعنی میتونه این بحث هم بکنی که اینجوری کمپانی کیاتیک میشه و میریزه به هم. یعنی مثلا من خودم جزء افرادی بودم که از این روش شاید حتی خیلی زیاد استفاده میکردم. محکومم کردم به اینکه سهیل دخالت زیاد میکنه، سهیل ماکرو منیج میکنه، اینو ما این کارو کردیم، سهیل خودش رفته اون کارو کرده، درست کرده، اینجوری کرده اونجوری کرده. ولی همینطوری هم کار میره جلو دیگه. و خیلی از حالا اینو چه جوری میشه سیستماتیک کرد درسته. از دیگه چنلای دیگه‌تون برامون بگو، برای من خیلی جالبه. الان آقا بذار من یه سوال اسپسیفیکلی از تو بپرسم، از وی پی آف مارکتینگ یک کمپانی. ما الان کمپانی رو چجوری از 3 ببریم 5 میلیون؟ ببین بدون داشتن اطلاعات چیز خیلی سخته، ولی یه سری چیز هست که واسه همه کار میکنه. من باشم فوکوس میکنم روی اولا SEO رو درست میکنم. خیلی خوبی. نگاه ریز دیدم نه خیلی جالب سوال. فکر کنم 15-20 هزار تا ترافیک دارن، درسته؟ ماهیانه. آره. اسم میگی جا که داره، ولی رو اسم ببین آخه ما یه بدبختی هم داشتیم. ما قبلا دومینمون ترایب بود که عالی بودیم تو SEO. یعنی اول میزدی ترایب، اول ما میومدیم، بعد ویکی‌پدیا میگفت ترایب چیه، ترایب قبیله. بعد این دومین رو که عوض کردیم خب مسلما خیلی اوضاعمون ریخت به هم. یعنی دومین ترایب رو کردیم بهتر مود، خیلی ریخت به هم. الانم تازه بچهای اسپسیفیکلی فقط برای ارگانیک هایر کردیم و آوردیم این هاوس که دارن روش کار میکنن، دارن بکلینک کارو درست میکنن، دارن استیو رو میبرن بالا. حتی اگه بلاگ اون رو نگاه کنید تمام بلاگ‌های 2023 دوباره ریپرپس شده، 2025 دوباره ریپابلیش شده، که حتی زیرش هم نوشته اوریجینالی پوستد بای دیس. ولی نظرت چیه؟ میگی هنوز خیلی کار داره؟ ببین من یه نگاه کلی انداختم. بگو کات کنم حرفاتو بفرستم یلا برای تیم مارکتینگ. به نظرم خیلی جا داره و الان دیدم یه سری کیوردهای خوب دارین، مثلا دیسکورد، الترناتیوز و غیره. اینا رو دیدم رنک 6 و 7 و اینا دارین، خیلی خوبه. من باشم یه همچین استراتژی میچینم. اول اینکه بیایم همه این کیوردهای های اینتنت رو شناسایی کنیم، کیوردهایی که به هیچ برند خاصی مربوط نیست، مثلا best community building apps، best community software، یه همچین چیزا. اینا رو اول بیایم تارگت کنیم، همه رو بگیریم. که حالا به این سادگی نیست که من میگم، ولی استراتژیه که من دیدم جای مختلف اجرا شده و کار کرده و دست یافتنیه. این چیز خیلی عجیب غریبی نیست. بعد یه استراتژی دیگه میتونه کار کردن رو کیبوردهای الترناتیو باشه، مثل همین دیسکورد الترناتیوی که شما دارید. اینو میتونید رو اسلک کار کنید، میتونید رو تول‌های کامیونیتی دیگه، و این میشه یه حالا استراتژی دیگه که روی کیبوردهای برندد رقبا کار میکنه. و بعد از اینکه این های اینتنت ها رو حالا گرفتیم و دامینیت کردیم، میشه روی سری کیوردهایی که والیوم بالایی دارن و لزوما هم های اینتنت نیستن، یعنی میدیوم اینتنت و های والیوم. تعداد سرچ زیاده ولی ممکنه خیلی مستقیم هم مربوط نباشه. مثلا ممکنه یه سری سرچ هایی باشه کیوردهای راجع به اینکه آقا مثلا چه جوری ارتباط با کاستمرها رو بهتر کنیم. خب این چرا میدیوم اینتنت؟ چون یارو همون موقع دنبال یه سافتور کامیونیتی نیست، ولی اگر دغدغش بهتر کردن ارتباط با مشتری، میتونه کامیونیتی یک روش باشه براش. مثلا همین ببین SEO خیلی کانال خوبیه و من دیدم توی B2B SaaS، مخصوصا SaaS تا قبل از سریز B یا ارلی استیج خیلی خوب جواب میده. بحث دومی که میتونین روش کار کنین، باز هم گوگل سرچ هست روی کیوردهایی که اینتنتشون خیلی بالاست، مثل همون مثلا best community building apps. برای مثال دارم میگم، حالا اینا رو همه رو باید ریسرچ کنیم ببینیم چیه. ولی اکسپریمنت کردن با گوگل ادز خیلی به نظرم میتونه اکسپریمنت خوبی باشه. ببینین آقا CPC تون چه جوریه، چقدر ساین اپ ریت دارین، اینا کانورت میشن نمیشن، چه اتفاقاتی میفته و غیره. و یک چنلی که خودت یه اشاره کردی 20 دقیقه پیش، میخواستم راجبش صحبت کنم یادم رفت. ببین الان یه چنلی که خیلی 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 خوب داره جواب میده، حالا ما راجب موشن های مختلف صحبت کردیم، مثل
product led marketing led sales led و غیره. ببین founder led الان به نظر من بهترین چنل واسه early stage و نمونه های فوق العاده موفقی هست. تو فقط توی لینکدین و توییتر میتونی ببینی 37 که signals چجوری. ببین زیاده. من الان لینیر مایندم ریکالو تو ذهنم هست، اون دختر سی او شون. ببین به تنهایی فاوندر لد داره بیزنس رو جلو میبره. یا مثلا اون شرکت اویستر، اون فاوندرش فوق العاده داره خوب کار میکنه. اون پسره که چند تا بیزنس بی تو بی ساس هم داره، فاوندر winter.com فکر کنم، اونم خیلی پسر باهوشیه. و ببین همه اینا دارن فاوندر لد جلو میبرن فقط با استفاده از پستایی که مینویسن، اون تراکشنی که خودشون ایجاد میکنن و اون روابطی که ایجاد میکنن. همین پیشنهاد من اینه که مارکتینگ فوکوس کنه روی کیورد ها، روی در واقع ترافیکی که اینتنت بالایی داشته باشه که بتونه زود کانورت کنه اینا رو. حالا اینو میشه با چنل مختلف به دست آورد، ولی اصلی ترین موشن میتونه اون فاوندر لد گروت باشه. یعنی حالا تو کوفاوندر داری؟ بله. نمیدونم. آره خب یعنی شما میتونین اینو اتفاقا واسه شما خیلی میتونه جالب باشه چون خودت اصلا کارتون کامیونیتیه. آفرین. من یعنی اصلا میگم اگر پروداکت بهتر مودم برای ایران بود، یعنی فارسی بود، خیلی راحت‌تر الان یعنی من الان انقدری تو پادکست از بهتر مود حرف زدم که کامیونیتی ایرانی بیشتر بهتر مودو میشناسه تا کامیونیتی خارجی. حالا اصلا من راستشم بخوای پادکست از اونجا شروع شد که من اصلا تست گرفتم برای اینکه برم انگلیسی این کارو بکنم، چون می‌خواستم فاوندرز لد و بیلدینگ پابلیک و اصلا می‌خواستم میتینگامون رو لایو بسازم و یعنی میتینگا رو ضبط بکنم، استند اپامون رو ضبط بکنم، پروداکت دیسکاشنامون رو لایو ریکورد کنم، با مشتریامون در ارتباط باشیم و اینا رو بذاریم و این کارو من میکنم. یعنی من الان این سفر امشب پرواز دارم میرم دبی، برگردم من دیگه فولی فوکسم اینه که بشینم همین پشت فقط با تیمم آن لایو ریکورد کنم، تصویر پروداکتیمو میخوام داکیومنت کنم، همه خیلی اصلا فقط به قول تو میخوام بیلدینگ پابلیک کنم و کاملا باید موافقم. ببین ایناشو باید خیلی موافقم. دیگه چه چنلایی براتون کار کرده؟ مثلا ما الان شروع میخوایم بکنیم کولد کالینگ. حالا کالینگ نه به معنی تماس گرفتن ها، ولی الان مثلا یه تولی رو ما جدیداً دمو گرفتیم و داریم شروع میکنیم باش کار کردن به اسم آرتیزان. خب قبلا تو اگه میخواستی ایمیل کولد بزنی مثلا باید میرفتی از فانتوم بوستر و لملیست و این تولای این تیپی استفاده میکردی. هر کدوم از این تولا هم یه کاری میکرد. مثلا لملیست شروع میکرد به اصطلاح تو وقتی میخوای شروع کنی ایمیل زیاد بزنی به یوزرها به صورت کولد و اسپم شاید به اصطلاح، خب با ایمیل شرکت و دومین شرکتت نمیکنی که یه دفعه اتوریتی دومین تو گوگل نزنه به ترکونه، مثلا به ایمیل های جیمیل و اینا که داری میزنی اگه وقتی میبینه داری به والیوم بالا ایمیل میزنیم. و یه سری تولا هستن مثل لملیست که شروع میکنن به اصطلاح برات رو دومین‌های مختلف ایمیل‌های مختلف 1000 تا 100 تا 200 تا ایمیل برات درست میکنه و یه چند روزی هم طول میکشه، بهش میگن اصطلاح وارم اپ کردن ایمیل‌ها، که شروع میکنه ایمیل‌ها میفرسته تا اسکور بگیره که ایمیل اگه میفرستید ایمیلت نره توی اسپم فولدر و اینا. بعد یه سری تولای دیگه مثل فانتوم بوستر و اینا میان ایمیل بهت میدن، یعنی میگن آقا ایمیل مثلا میخوای ایمیل مارکتینگ وی پی آف مارکتینگ های کمپانی مختلفی که تو حوزه ساسن رو میخوای این ایمیلاش. بعد تو بعد میرفتی مثلا از فانتوم بوستر مثلا اکسپورت میگرفتی، یوزرها رو میآوردی با لملیست میرفتی ایمیل تو وارم اپ میکردی، بعد میرفتی مثلا با 2-3 تا تول اتوماسیون دیگه هم ایمیلاتو درست میکردی و کاستومایزش میکردی. خلاصه 3-4-5 تا تول رو بعد با توف و اخ میچسبوندی به هم که یه ایمیل بفرستی برای همه یوزر. الان آرتیزان اومده با ای آی یه تولی درست کرده که همه اینا رو کرده تو خودش. یعنی ایمیل تو برات وارم اپ تو تنها کاری که میکنی میری میزنی میگی آقا اسم دومین تو بگو، میزنی bettermode.com تق اینتر میزنی، خودش میره برات ریسرچ میکنه وبسایت تو، میفهمه تو چه حوزه‌ای هستی، میره آدمایی که میتونن تارگت آدینس اون حوزه باشه رو پیدا میکنه، ایمیل تو برات وارم اپ میکنه و بعد شروع میکنه کولد ایمیل فرستادن و بعد باهاشون بک اند فورت هم صحبت کردن. این اگه ریپلای کنه جواب میده، بعد خودش هم برات یه قسمتی داره مثلا اومده با تو میتونید بری تی کنی، میگه آقا مثلا
این ولیو اددامه، اینا پین پوینتامه، اینا سولوشنامه. یعنی قشنگ رفتی به ای آی یاد دادی، ترینش میکنی که اگرم ازت پرسیدن که چه مشکلی رو حل میکنی، اینه مشکلام، اگه رقیبام کیان اینه رقیبام، اگه در پاسخ به این سوال چی میگی. همه رو خلاصه وان آل تول کرده و میتونی از آرتیزان استفاده کنی به جای که 4 5 تول استفاده کنی و شروع کنی کولد کال کردن. و بعد من خب مسلماً تول شما تولیه که کریسپ و اینا تو ولیو پروپوزیشنت خیلی سریع مشخصه. یعنی تو سریع تو 5 دقیقه توضیح میدی که آقا اگه پشت نویز داره من نویزتو حذف میکنم، خیلی مشخص و تابلوه. طول ما یه مقدار راستش بخوای سخته و سخت بودنش هم حالا جدا از بحث اینکه کی کامیونیتی میخواد کی کامیونیتی نمیخواد که تقریبا الان همه میخوان و ما اتفاقا یه آپتیک خیلی جالبی الان داریم میبینیم توی کسایی که دارن سویچ میکنن از پلتفرمایی مثلا به قول تو خب استکتون یه مقدار دیگه گنده تر بشه اصلا پرایسینگتون دیگه منطقی نیست یا خیلی فیچرها رو اصلا نداره. خلاصه مراتب اینطوری برات بگم که اتفاقی که میفته اینه که ما کاری که باید بکنیم اینه که ما یکم طولمون لرنینگ کرو هم داره. یعنی تو از زمانی که طول استفاده میکنی تا زمانی که واقعا ستاپ بشه و به ولیو برسه یه چیزی هولوش 4 هفته 1 ماه طول میکشه، میدونی، و این تایم زیاده و به هر حال تو این تایم چرن خواهی داشت. یه سری تو ستاپش گیر میکنن، یه سری ریسورس ندارن ستاپ بکنن اصلا. و ما هم مثلا بهترین حالتمون اینه که بیای بزنی آقا مثلا من کریسپ دومین تو بزنی، اینتر بزنی، من برم کامیونیتی تو بسازم با ای آی. یعنی بگم آقا از لوگوت فهمیدم رنگ تو تیمت اینه، این تیم اوورالته، رفتم بلاگاتو خوندم، جاهای دیگه پیدا کردم، شاید حتی به اسلکت واسم یه ایمپورتی از اون بگیرم، آلردی سوالا و بست فریکوئنتلی از کوچینا رو بیارم. یعنی تو زمانی ما اسکیپ ولاسیتی به اصطلاح خواهد چون الان گیر ما همینه دیگه، گیر ما الان اینه که از 0 رونیو به 3 میلیون دلار رونیو در سال رسیدیم. 3 رو بکنی 5 هم باز اوکیه، 5 هم بکنی 10 باز هنوز تو پروداکت مارکت فیتی، ولی از 10 به بالا دیگه اسکیپ ولاسیتیه دیگه. 10 رو راحت باید بتونی بکنی 50 100، میدونی. حتی اونم حالا آرگومنت های خاص خودش رو داره، ولی همیشه اوفلاین اینجاست دیگه. 0 رو بکنی 5 5 رو بکنی 10 10 رو بکنی 15 تا به اسکیپ ولاسیتی برسیم. ما الان دنبال این سوراخ اسکیپ ولاسیتیم که آقا 3 رو، و من فکر میکنم اسکیپ ولاسیتی ما جدا حالا از بحث‌های خیلی زیاد چون یه آرگومنت هم که نیست، ولی من به عنوان آدم پروداکتی آنبوردینگمون رو سنگین میبینم. یعنی آنبوردینگ پروداکت ما سنگینه، میدونی. و من زمانی اسکیپ ولاسیتی تو پروداکت خودم میتونم فرض بکنم که تو اسم دومین تو بزنی، اینتر بزنی، من سریع بهت ولیو بدم. آقا اینم کامیونیتی خدمت شما تو بسته پکیجینگ بفرما $40 هم بده، میدونی. چون الان پرایسینگمون هم دیروز پرایسینگ جدید لانچ کردیم. حالا تا برای تو ما 4 تا تیر داشتیم، فری داشتیم و نمیدونم مینی و پرو و نمیدونم ادوانس و اینتر، کلی از نوع. خلاصه دیروز کردیمش 3 تا، یعنی عملا یه دونه است پلن پولی، یعنی یا فریه یا $49. بذار مثلا خودم شیر میکنم، یا $40 $49 یا انترپرایز. بذار خودم هم اینجا اسکرینمو بیارم. آره اومدیم سادهش کردیم، استارتر، پرو، انترپرایز. اومدیم پلن فریمون رو یکم لاکچری ترش کردیم، محدودیت‌های ممبرش قبلا مثلا 10 تا بود کردیمش 100 تا، قبلا 5 تا بود کردیمش 20 تا. اینا رو درست کردیم و آوردیمشون رو پرو و بعد انترپرایز. نکته پروداکت ما اینطوریه که من میخوام بریر تو اینتری تو رو کم کنم. یعنی شروع پروداکت راحته، هم میتونی راحت استارت فری کنی، گرو که کردی 49 بکنی، ولی برای اکسپنشن که یه اکانتو بتونی بیشتر بفروشی و از $49 بیشتر ازش پول بگیری، چون بهترین راه بزرگ کردن رونیوت جدا از اینکه مشتری جدید بگیری، گرون پول بیشتر گرفتن از مشتری فعلیته، میدونی. و بعد ما اومدیم ادانز رو معرفی کردیم. اینجا دیگه میری تو کثافت کاری شروع میشه دیگه آجی. یعنی حالا تو بخوای هر کاری بکنی ادان، میدونی. یعنی ما یه قسمت ادان داریم تو پروداکتمون که تو $199 $42 مثلا میتونی پول بدی. یعنی من اگه بخوام توی پلتفرم خودمون تو ادمین بهت نشون بدم کجا رو میگم، share this tab، مثلا من الان برم ادمنستریشن پروداکتمون، برم توی اینجا ادانامونه. اینجا دیگه مثلا ما اینجا مثلا ایمیل دایجست میتونیم، یعنی قشنگ میل چیم بهت میدم توی پروداکت.
اگه بخوای ادیشنال سیت پر ییر ها پر مانت ببینی یکم قیمتش منطقی تر. ترانزیشن لوکال بهت میدم، ای پی آی وب هوک بهت میدم، کاستم ایمیل بهت میدم. اینا همه تولای مختلفه که ما رفتیم دیولپ کردیم آوردیم تو تول خودمون. عین همون کاری که کی آرتیزان کرده که اومده چند تا تولو تو آورده تو کانتکست خودش انجام داده. حالا چنلای میگم یه چنل دیگه بس برای ما این کولد است که حالا من نمیدونم شما چقدر استفاده می‌کنید. برای کال سنترها شما رو پیدا می‌کنن یا شما میرین کال سنترها رو پیدا می‌کنین؟ ببین ما یه مدتی یکی از اصلی ترین چنلامون اوتباند بود، زمانی که خیلی روی بی تو بی متمرکز بودیم و این توسط تیم SDR ما انجام میشد. یه سری تیم در واقع اشخاصی هستن به نام SDR که این کار رو انجام میدن. ببین کولد کال درصد موفقیتش به یک چیزی خیلی بستگی داره به نظر من و اون اینی که اون شخصی که تو بهش داری در واقع اوتریچ میکنی در اون لحظه به خصوص، در اون زمان به خصوص چقدر احتیاج داره به محصول تو. واسه همین یه بحثی که الان توی بی تو بی مارکتینگ خیلی مطرحه و خیلی راجع به صحبت میشه، بحث اینتنت دیتا است که یه سری تولایی هستن که میان این اینتنت دیتا رو بهت میدن، مثلا سیکس سنس یا مثلا بومبورا یکیش بود و غیره. اینتنت دیتا چیه؟ اینتنت دیتا میاد میگه که آقا این شخص به خصوص مثلا ویپی آف مارکتینگ کریسپ الان دنبال کامیونیتی سافتوره و اینو از کجا میدونه؟ چون میدونه که الان یه سری از لیدرشپ در واقع افراد لیدرشپ توی کریسپ دارن اینو سرچ میکنن تو گوگل. خب این با استفاده از این سیگنال هایی که میگیرن این ترد پارتی ها مثل سیکس سنس و غیره، اینا میان اینتنت دیتا درست میکنن و این اینتنت دیتا کمک میکنه که تو بدونی الان به چه شرکت هایی و به چه اشخاصی باید اوتریچ کنی. اگر این قسمت درست انجام شه، یعنی با اشخاص درستی اوتریچ بشه، درصد موفقیتش بالاتر میره. ولی در غیر این صورت به نظر من چنل خیلی قوی نیست، چون که الان مخصوصا بعد از این AI SDR هایی که اومدن ما 11X رو استفاده کردیم یه مدت، اونم AI SDR که همون outreach رو انجام میده. ببین الان اینباکس و جیمیل افراد تصمیم گیرنده توی سازمان ها، اونایی که توی حالا لیدرشپ هستن، اونایی که مسئول تصمیم گیری هستن، انقدر پر شده از چیزهای مختلف. تو حتما خودت روزانه شاید 40 تا DM توی لینکدین میگیری از اشخاصی که میخوان یه چیزی رو دمو کنن، احتمالاً 50 تا هم توی این باکست میاد که حالا میخوان اوتریچ کنن و غیره. ببین انقدر اینا زیاد شده که اینا همش گم میشه. واسه همین هر چقدر هم جلو بریم اوتریچ، کولد اوتریچ داره به عنوان یک چنل افکتیونسش خیلی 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 کمتر میشه. و چیزی که میتونه یه ذره اینو بهتر کنه اون بحث اینتنت دیتاست که آقا الان این شخصی که من دارم اوتریچ میکنم به درد میخوره یا نمیخوره. و اگر اینا رو مقایسه کنیم با اون بحث فاوندر لیدی که زودتر صحبت کردیم، هر چقدر این کولد اوتریچ داره افکتیونسش هر روز کمتر میشه، این بحث فاوندر لید هر روز داره بیشتر میشه، چون که یه جورایی این همسو شده با اتفاقاتی که توی تو الگوریتم‌های لینکدین و توییتر داره میفته. مثلا لینکدین الگوریتمش الان خیلی داره قوی‌تر و بهتر میشه توی پیشنهاد دادن کانتنت به افراد مختلف و این یه جوری کمک میکنه به فاوندرها که این موشن فاوندر لید رو داشته باشن. آره کاملا باید موافق هستم. میگم اینم یک چنل دیگه ای که باید الان امتحانش کرد. پس تو راجع به SEO صحبت کردی، گفتی که از بهترین چنلاتونه. دیگه چه چنلای دیگه داری؟ میگم من خودم دنبال اینم که الان ببینم من چه تیک اووی میتونم داشته باشم بعد از این بحث با تو، برم با تیم مارکتینگم صحبت کنم بگم بچه‌ها این چنل دارم باید امتحان کنیم. حالا اکانت بیس مارکتینگ میتونه باشه، دیگه چی کارا دیگه مثلا میتونی بکنیم؟ آره ببین ABM به تنهایی خودش چنل حساب نمیشه، یه جورایی بیشتر یه استراتژیه که یه سری چنل ها رو در واقع استفاده میکنی. به نظرم شاید واسه بترمود خیلی جالب نباشه توی این استیج. ABM رو بیشتر واسه خیلی انترپرایز سنتریک سیلز استفاده میکنن. یعنی تو مثلا میای 10 تا انترپرایز رو تارگت میکنی، همه یه اصطلاحی هست به نام در واقع اون باینگ کمیتی، در واقع اون افراد تصمیم گیرنده توی اون سازمان، اونا رو پیدا میکنی، تارگت میکنی غیر. واسه همین اکانت بیس مارکتینگ شاید الان خیلی مناسب نباشه. ولی الان اینم داشتم فکر بگم می‌کردم ما انترپرایزمون خیلی قوی تر از، یعنی ما بیشتر انترپرایزیم عملا.
خب این جالبه و ببین یکی از چیزایی که میتونه در واقع مشخص کنه که ABM خوبه یا بده تعداد اون تارگت هایی که دارین. چون ABM رو حالا چند مدل داریم، مثلا وان تو وان، وان تو منی و غیره، ولی اینکه شما چه مقدار اکانت رو دارین تارگت میکنین این هم یکی از فاکتورهاییه که مشخص میکنه ABM خوبه یا نه به عنوان یک استراتژی. ولی ببین من داشتم فکر میکردم که به عنوان پروداکت چه ویژگی خاصی داره بتر مود که میتونه ادوانتج باشه و به نظر من قوی ترین ویژگیش همین مشتری های شما که میان تو اون کامیونیتیه و واسه همین اگر حالا من هیچی نمیدونم راجع به بیزنس ولی خیلی کلی بخوام فکر کنم من میام یه پلن خیلی جنرس فری میدم که بیزنس ها فقط بیان مشتریاشون رو بریزن اونجا ولی تو فری هی سعی میکنم برندینگ خودم رو پوش کنم به اونا، یعنی مشتری های ما شما در واقع، و این خودش یه چنل اکسپوننشال دیگه. یعنی تو فرض کن یه مشتری بیاد 200 تا از مشتریاشو بیاره تو کامیونیتی، اون 200 تا ببینن محصول شما رو، ببینن چقدر خوبه چقدر جالبه، با یه کلیک وارد سایت شما بشن و اینا. به نظر من این قوی ترین ویژگی بتر مود میتونه باشه، یعنی مشتریهاش و اونا رو به عنوان یک تارگتی در نظر بگیرین، چون خیلی قویه. اولا اینا احتمالاً خیلی رلوونتن چون توی حالا احتمال زیاد تو همون حوزه تک، ساس و غیره هستن، و دو اینکه وقت میکنن که تول رو تست کنن و باهاش کار کنن، چون آلردی تو اون کامیونیتی هستن، تول رو میبینن چه جوریه، فیچرها چه جوریه، چه فانکشنایی داره و غیره. به نظرم رو این میشه یه استراتژی قشنگی چید. حالا همینجور دارم برینستورم میکنم و بعد نه آره منم دوست دارم. ببین اول اصلا من یه توضیح ریزم راجع به بتر مود بدم یا حالا اسممو دوباره دارم شیر میکنم. ببین پیج انترپرایز ماست خب و ببین جدا حالا از بحث کامیونیتی که داریم راجعش صحبت میکنیم که حالا حتی من میخوام یه گیرم به تو بدم، میگم تویی که الان میگی کامیونیتی ما رو اسلکه، کلی از اینفورمیشن و اطلاعاتتونم ایندکس نمیشه، شیر هم نمیشه، اتوریتی گوگل هم نمیگیریم. یعنی ما اتفاقا زمانی که شروع کردیم بتر مودو که اسمش ترایب بود، اتفاقا خیلی قفلیمون به کمپانی بود که آقا بیاد SEO تو قوی کن، چون گوگل هم حتی به یوزر جنریتد کانتنت یا UGC رنک خیلی بالاتری میده، به سوالات آدما میدونی همه آخر انداپ میکنن تو ردیت و اینجور جاها. ولی مثلا یا فیسبوک هم که پشت پیوال، پشت لاگین واله و مثلا ما اصلا شروعمون اینطوری بود که خیلی کمپانی‌ها برای مارکتینگ اومدن و ما اصلا طولمون هم حالا جدا از بحث دیسکاشن و اینا، همون آرگومنتی که بهت گفتم، ما اومدیم این داستان این که تو 10 تا طول استفاده کنی یه کار کنی یه جا درست کنی، تو این کارا تو اسلک نمیتونی بکنی. ببین ما الان اومدیم یه فضایی درست کردیم که تو الان یوزرات میتونن دیسکاشن ها رو اینجا داشته باشن، نالج بیسشون رو بیارن تو همون بتر مود، جاب بوردشون رو بیارن تو بتر مود، ویش لیستشون رو بیارن تو بتر مود و هلپ سنتر، رودمپ، ریسورس، آکادمی. تو قبلا که چرسان همین الان تو اگه بخوای تمام این فانکشن ها رو توی کمپانی داشته باشی، هر کدوم اینا یه ساس تول جداست. و ما عملا کاری که کردیم اومدیم به بهانه کامیونیتی که دیگه سرچ داره و ممبرز منیجمنت داره و تگینگ داره و مودریشن داره و کامنتینگ سیستم داره و CMS و CRM و همه اینا رو داریم، ما الان اتفاقا تولمون یه جاییه که همه این کار رو تو تول خودمون داریم انجام میدیم. یعنی من الان خودم حتی این کامیونیتی خود بتر موده میبینی، یعنی مثلا ما الان خودمون مثلا فیدمون اینجاست که مشتریمون چی دارن میپرسن و چه سوالایی دارن انجام میدن. اینجا صفحه اکسپلورمونه، مثلا واتس نیو، یعنی ما اناونسمنت هامون رو داریم اینجا. کامیونیتی نه به معنی که فقط بیا یه چیزی بگی، واتس نیو، دیسکاشن های آدما، ترندینگ، لیتستشون، ویش لیست های آدما چی خواستن، چه ریکوست هایی دارن، ویدیو توتوریالامون رو اینجا گذاشتیم، ایونت هامون رو اینجا گذاشتیم، اینتروز اند نتورکینگ ها اینجا اتفاق میفته، ویش لیست آدما اینجا اتفاق میفته، میدونی پروداکت آپدیت هامون رو میذاریم، هلپ سنترمون رو میذاریم، میدونی. یعنی ایده رو گرفتی، یعنی مثلا توله یه تولیه که تو قبلا باید 5-6 تا ساس تول استفاده می‌کردی، ولی الان خیلی منطقی که همه اینا رو در قالب کامیونیتی، اصلا کامیونیتی یه معنی که نمیده، کامیونیتی یعنی معنای همه اینا در کنار هم میشه کامیونیتی تول. و فکر می‌کنم
الان کریسپ هم باید بیاد روی ما. یعنی مثلا بلاگت هم باید روی این باشه، میدونی دیگه. تو الان مثلا بلاگ کریسپ رو نگاه کردم، مثلا پلاگین دیسکاس داریم برای کامنتینگتون، یا حالا دیوبزر باید بیاد لاگین کنه یا گست پست بکنه، در صورتی که باید بلاگت رو کامیونیتی باشه، نالج بیس رو کامیونیتی باشه، میدونی. بعد تمام این اینتنت ها رو هم بتونی کالکت کنی. یعنی مثلا دیدی تو نالج بیس آرتیکل ها میای میگی I found this article helpful، یه تامز آپ میزنی بهش، یا مثلا کامنت میذاری و اینا همه UGC میشه و رنگ UGC هم خیلی بالا میاد تو گوگل. این میشه طول ما بهتر مود، پروداکت ما یه همچین چیزیه و ما از طول خودمون بعد برای مارکتینگ خیلی بهتر باید استفاده کنیم در حال حاضر. آره این پوزیشنینگ در واقع چند تا طول یه جاب به نظر من چیز قویه. یعنی تو هم میتونی آفر کنی به مشتریت که من میتونم برات بشم مثلا زوهو هلپ دسک، در کنارش برات بشم کامیونیتی، برات در کنارش برات بشم بلاگ و غیره. به نظرم پیچ قویه. یعنی اینو به عنوان پوزیشنینگ اصلی میشه در نظر گرفت و حالا بحث دوم همون آی سی پی هستن که آقا کی مسئول اینه. و حالا یه چیزی هم چون بحث آی سی پی شد، یه چیزی که من دیدم تجربی اینه که خیلی وقتا ما آی سی پی ها رو اشتباه انتخاب میکنیم. به چه دلیل؟ ما میایم اون تصمیم گیرنده نهایی رو برمی‌داریم به عنوان آی سی پی، مثلا میگیم آقا مثلا وی پی اف مارکتینگ یا مثلا نمیدونم حالا مثلا هد فایننس تصمیم گیرنده نهاییه و اون باید ما بریم و اون پیچ کنیم. ولی به نظر من اگر این افراد تصمیم گیرنده رو به عنوان یک کمیتی در نظر بگیریم که اصطلاحاً حالا با این کمیتی بهش میگن، مهمترین شخص توی این کمیتی اون چمپیون است. یعنی اون شخصی که حاضر بیاد این طول رو ببینه، تست کنه و بره تو شرکتشون پیچ کنه، بره به مدیرشون بگه که آقا این خیلی خفنه بیا اینو چون اون تصمیم گیرنده اصلی وقت نداره. الان هم تو این کریس تصمیم گیری برای همچین طولی کیه؟ تو نیستی مگه وی پی آف مارکتینگ نیست تصمیم بگیره کامیته استفاده کنیم؟ ببین تصمیم گیری نهایی چرا؟ ولی اون چمپیونه به نظر من شخص مهمتریه. کسی که میاد پیدا میکنه این اپو، بر مقایسه میکنه با 2-3 تا اپ دیگه، میاد میگه که آقا من به نظرم بترمود خیلی بهتره، من رفتم تست کردم با 2 تا طول دیگه مقایسه کردم، یا مثلا من الان با اسلک مقایسه کردم دیدم که اصلا مثلا اسلک خنده داره در مقابل فیچرهایی که بترمود داره. وقتی یک شخص داخلی میاد بهت پیچ میکنه، این همکارت میاد بهت پیچ میکنه، تو احتمال تایید کردن و احتمال اینکه اصلا گوش کنی خیلی بالاتر میره تا اینکه یک شخص بیرونی بیاد حالا یک کولد اوتریچ انجام بده و بخواد بهت پیچ کنه. اونم تو این دنیایی که هیچ وقت نداره، مخصوصا تو هر چقدر پوزیشنت بالاتر میره سرت چلوختر و غیره. مثلا همین توی اینجور بیزنس ها به نظر من اون پیدا کردن اون چمپیون خیلی مسئله مهمتریه تا اون تصمیم گیرنده اصلیه. آره کاملا باید موافقم. اینم ولی اونو دیگه خیلی سخت پیدا میکنی تو این طولا، چون احتمالاً یکم لایه پایین‌تریه توی کمپانی که بیاد به افراد بالای کمپانی بگه این داستانا رو. بسی عالی. ببینم چیز دیگه خودت دوست داری راجعش صحبت بکنیم؟ خیلی گفتگوی جالب و جذابی بود برای من. دمت گرم، منم خیلی حال کردم، خیلی باحال بود، خیلی ازت یاد گرفتم. حالا باهات در پشت صحنه بحث ادامه میدم، حالا برای یه سری فعالیت‌های مارکتینگ و این داستانا. و ببینم شما الان CMO ندارین توی اون هایرارکیتون، ولی VP of مارکتینگ دارین؟ درسته. یعنی فکر کنم عملاً یکی از فاوندرها داره اون نقش بازی میکنه. دقیقاً. عالی. اوکی. دمت گرم واهاگ. خیلی حال داد. قربونت. مرسی سهیل جان، دمت گرم. گفتگوی خوبی بود. مواظب خودت باش. مشتی هست. قربونت. چکریم.